به نام خدا، فرامرزیفر هستم. با یونیت 6 پارت A از مجموعه امریکن انگلیش فایل سطحی استارتر در خدمتتون هستم. در این درس با عناوین زیر آشنا میشیم. در قسمت گرامر simple present he she it رو کار میکنیم. تا اینجا ضمایر دیگر رو کار کردیم و در این درس میخوایم با ضمایر he she it که سوم شخص مفرد هستن و یا به انگلیسی اگر بگیم third singular هستن با اونها آشنا بشیم با قوانین گرامری حال ساده با این ضمایر. واژگان و یا vocabulary jobs and places of work هست که مشاغل و مکانهای کاری باشون آشنا میشیم و pronunciation third person s تلفظ برای سوم شخص که اس داریم چطوری استفاده میکنیم و word and sentence stress که استرس در کلمه و جمله هست. عنوان درس هست He speaks English at work. He speaks English at work. اون در محل کار انگلیسی صحبت میکنه. و در قسمت حبابی Where does she work? Where does she work? اون کجا کار میکنه؟ اون خانم She works in a factory. اون در یک کارخونه کار میکنه. Number 1 grammar simple present he she it. 2.64 Listen to the dialogue circle A or B. مکالمه ای هست میشنویم، متنش هم در پایین میاد، اما به متن نگاه نکنید، حتما به فایل صوتی با دقت گوش کنید، یک بار یا دو بار جوابهای صحیح رو دورشون رو خط بکشید. Now let's listen to the audio file. خب حالا بیایید به فایل صوتی گوش کنیم. 2.64 Are you ready to order? Konnichiwa, tempura kudasai. Wow, your Japanese is fantastic. Thanks. I get a lot of practice. My husband's Japanese and I work for a Japanese company here in New York. Oh, cool. What do you do? I'm a salesperson. Do you like your job? Yes, I like it very much. What does your husband do? He's a tour guide. He takes Japanese tourists to museums. Does he like his job? Yes, very much. He likes art. And he doesn't work in the mornings, only in the afternoons. Do your children speak Japanese? A little, but they prefer English. خب به فایل صوتی گوش کردیم. Number 1 گزینه B صحیح هست. Shelly and her husband live in the US. شلی و همسرش یعنی شوهرش در ایالات متحده زندگی میکنن. Shelly and her husband live in the US. US گفتیم ایالات متحده است. حرف تعریف there رو لازم داره. اینجا هم که صفت ملکی possessive adjective اومده. Her husband her به این خانوم برمیگرده به شلی و husband her husband شوهرش. Number 2 Shelly's husband is a tour guide. Shelly's husband is a tour guide. اینجا هم اس مالکیت داریم که بعد از شلی آپوستروفی و اس آوردیم و husband یعنی این شوهر به شلی برمیگرده. شوهر شلی is a tour guide. یک راهنمای تور هست. گفتیم تلفظ تور به این صورت هست تور. تور نمیخونیم. و number 3 گزینه A they like their jobs. They like اونها دوست دارند their jobs مشاغلشون رو شغلهاشون رو دوست دارن. خب قسمت B listen again and read the dialogue. Check your answers. این کار رو با هم انجام دادیم. میتونید دیالوگ پایین رو هم بخونید و پاسخاتون رو مجددا چک بفرمایید. خب بریم سراغ خوندن متن the text. در تصویر پایین همونطور که میبینید در یک رستوران هست. یه آقایی که کنار وایساده ویتر هست و دو نفر دیگه کاستمر هستن که دارن سفارش غذا میدن. خب این دو نفر با هم دوست هستن دارن صحبت میکنن. مریا و شلی هست. مریا میگه wow your Japanese is fantastic. خب قسمت اول یه قسمتی هست که ژاپنی صحبت میشه و بعد از این مکالمه شروع میشه. واو حالت تعجب هست. میگه wow your Japanese is fantastic.
او ژاپنیت خیلی عالیه، فانتاستیک هست، محشره. Your Japanese. Japanese اینجا به معنای زبان ژاپنی شما هست. Your Japanese is fantastic. محشر زبان ژاپنیت. و شلی میگه Thanks. I get a lot of practice. من خیلی تمرین میکنم. I get a lot of practice. My husband's Japanese and I work for a Japanese company here in New York. شوهر من is Japanese. شوهر من ژاپنیه و من برای یک شرکت ژاپنی کار میکنم. And I work for. کار میکنم برای a Japanese company. برای یک شرکت. Company. کمپانی نمیخونیم این رو. Company here in New York. اینجا در نیویورک. در شهر نیویورک من در یک شرکت ژاپنی کار میکنم. برای یک شرکت ژاپنی کار میکنم. و ماریا میگه Oh cool. خب خیلی عالیه. خیلی باحاله. What do you do? چی کار میکنی؟ What do you do? What do you do برای پرسیدن شغل هست. اگر از کسی میخواید بپرسید شغلتون چی هست، میتونید بپرسید What do you do? همینطور میتونید بپرسید What is your job? یا خلاصش What's your job? پس What do you do برای پرسیدن شغل هست. و شلی میگه I'm a salesperson. I'm a salesperson. Salesperson یعنی متصدی فروش. فروشنده هستم. من یک فروشنده هستم. در انگلیسی وقتی میخواید شغل رو بگید، هر شغلی رو که میخواید بگید، وقتی میگید I'm باید یه A بیارید. به عنوان مثال I'm a teacher. I'm a student. اینو باید بگید. شاید در فارسی ما نمیگیم این A رو. میگیم من دانش آموز هستم. ولی در انگلیسی باید به صورت تحت لفظی ما بگیم من یک دانش آموز هستم. I'm a salesperson. I'm a teacher. I'm a doctor. I'm a driver. و اگر شغلی با حروف با صدا شروع بشه که اونجا باید با and بیاریم. مثلا I'm an architect. من یک معمار هستم. I'm an architect. خب ادامه ماریا Do you like your job? Do you like دوست داری؟ خوشت میاد؟ Your job از شغلت خوشت میاد؟ And Shelly says و شلی میگه Yes, I like it very much. بله خیلی ازش خوشم میاد. I like it very much. خیلی ازش خوشم میاد. And then Maria says و بعد ماریا میگه What does your husband do? شوهرت چی کار میکنه؟ شغل شوهرت چیه؟ What does your husband do? برای نفر روبرویی باید بگید What do you do? برای نفر سوم یعنی کسی که حضور نداره که بهش میگیم سوم شخص و یا در انگلیسی میگیم third singular این رو باید از does استفاده بکنیم. What does your husband do? نگران این does نباشید در گرامر بهش میرسیم حتما. شوهرت چی کار میکنه؟ شاید میگه he is a tour guide. He takes Japanese tourists to museums. اون یک راهنمای تور هست. راهنمای تورهای گردشگری. اون توریست های ژاپنی رو یا مسافران ژاپنی رو میبره به موزه ها. To museums. He takes میبره. Does he like his job? خب حالا نفر سوم رو میخوام بپرسیم آیا از شغلش خوشش میاد؟ Does he like his job? برای نفر روبرو پرسیدیم Do you like your job? برای سوم باید بپرسیم برای نفر سوم باید بپرسیم Does he like his job? آیا اون از شغلش خوشش میاد؟ And Shelly says و شلی میگه Yes, very much. بله خیلی زیاد. He likes art. اون از هنر خوشش میاد. And he doesn't work in the mornings, only in the afternoons. و صبحها هم کار نمیکنه. صبحها in the mornings, only in the afternoons. فقط در بعد از ظهرها. Only فقط. And Maria says, Do your children speak Japanese? آیا بچه های شما به زبان ژاپنی صحبت میکنن؟ Do your children speak Japanese? آیا بچه های شما ژاپنی صحبت میکنن؟ And Shelly answers و شلی پاسخ میده A little, but they prefer English. A little یعنی یک کم. اگر از شما بپرسن انگلیسی صحبت میکنید Do you speak English? شما میتونید پاسخ بدید Yes, a little. A little یعنی یک ذره، یک مقدار کم.
و میگه but they prefer رو کاری کردیم گفتیم ترجیح دادن، اما آنها ترجیح میدن انگلیسی رو. but they prefer English، اما انگلیسی رو اونها ترجیح میدن. Part C 2.65 Listen and repeat the highlighted phrases. How do the verbs change when they are about Shelley's husband? Complete the chart. قسمت C از ما میخواد که به مکالمه گوش کنیم و قسمت هایی که هایلایت شده the highlighted phrases عبارت های هایلایت شده رو پررنگ شده رو تکرار بکنیم. How do the verbs change؟ چطور فعل ها تغییر میکنن when they are وقتی که اونها they are about Shelley's husband وقتی اونها در مورد شوهر شلی هستن فعل ها چطور تغییر میکنن. Complete the chart. پاسخ این سوال رو در قسمت مکالمه دادیم، گفتیم به این صورت هست وقتی که در مورد شما پرسیده میشه میگیم do you و وقتی که در مورد نفر سوم پرسیده میشه میگیم does he یا does she، اما با همین چارت رو هم کامل میکنیم. برای ضمایر I, you، من و شما و ضمایر he و she، او آقا و اون خانم. What do you do؟ شما چی کار میکنید؟ شغلتون چی هست؟ What do you do؟ این do فعل کمکی ما هست و این do فعل اصلی ما هست و ضمیر ما هم که you هست، pronoun. سوال هم WH هست. What do you do؟ شغل شما چی هست؟ ولی برای نفر سوم که میخوام بپرسیم، یعنی نفری که حضور نداره، What does your husband do؟ برای he و she از does استفاده میکنیم. تلفظ does D-O-E-S. What does your husband do؟ شوهر شما چیکار میکنه؟ شغلش چیه؟ What does your wife do؟ خانم شما چیکار میکنه؟ پدر شما چیکار است؟ What does your father do؟ مادر شما What does your mother do؟ به همین صورت. و سوال بعدی Do you like your job؟ آیا از شغلت خوشت میاد؟ Do you like your job؟ برای you گفتیم برای you گفتیم فعل کمکی do رو میاریم، اما برای he, she, it باید فعل کمکی does رو بیاریم وقتی میخوایم حال ساده بپرسیم. آیا اون از شغلش خوشش میاد؟ Does he like؟ شما Do you like؟ نفر سوم Does he like؟ اگه خانم باشه Does she like؟ اگر it باشه Does it like؟ و چون اینجا he بوده باید his job بگیم، شغلش، چون این آقا هست. اگر خانم بود Does she like her job؟ آیا اون از شغلش خوشش میاد؟ و Yes I like it very much. بله، گفتیم برای حال ساده I like، you like، we like، they like. فعل به شکل معمولش میاد، اما برای سوم شخص he, she, it yes he likes، yes she likes، yes it likes. بله yes he likes art. بله اون هنر رو دوست داره، از هنر خوشش میاد. برای که با صرف فعل در حالت سوم شخص مفرد بیشتر آشنا بشیم میریم page 102 grammar bank 6a learn more about simple present he, she, it and practice it. میریم به صفحه 102 قسمت A کار میکنیم و در مورد حال ساده با ضمایر he, she و it و تمریناش رو هم انجام بدید. بعد از اینکه قسمت A رو تمام کردید برگردید به قسمت 2 again. Part 2 Pronunciation Third Person S. در بخش 2 در این درس در مورد تلفظ میخوایم سوم شخص رو که اس میگیره رو باش کار بکنیم. سوم شخص همونطور که در گرامر با هم خوندیم در انتهای فعلش اس میگیره. این اس جمع نیست، اسی هست که برای فعل هست، نشون دهنده این هستش که فاعلش سوم شخص هست، یعنی he, she, it هست. خب تلفظها رو نگاه بکنیم. صدای ز مثل زیبرا برای این سری افعال does, has, lives, listens, reads. فعلایی مثل does انجام دادن، has برای سوم شخص داشتن، برای سوم شخص lives زندگی میکنه، برای سوم شخص listens گوش میده، برای سوم شخص reads میخونه، برای سوم شخص است. و اما مثل snake likes, speaks, works,
eats و drinks. این افعال صدای س رو در انتهای خودشون میگیرن. افعالی که در انتها حروفی دارن که از گروه مصوت، از گروه همخوان‌ها هستن، یعنی از خودشون صدایی ندارن، مثل ک و ت. اینها س در انتها میگیرن. likes دوست دارد، speaks صحبت میکند، works کار میکند، eats میخورد، drinks مینوشد. و افعالی که در انتها صدای از میگیرن وقتی است بهشون میدیم، مثل finishes، watches، teaches، به پایان میرساند، تمام میکند، تماشا میکند، درس میدهد. قوانین اسی که در اینجا آوردیم دقیقاً برابر با قوانین اس جمع هست، فرقی با اون نداره. میتونید به درس 2 باید باشه اونجا مراجعه بکنید و این قوانین رو دوباره اونجا مرور کنید، هرچند در قسمت گرامر هم گفته شده. افعالی که در انتهاشون اس دارن، SH دارن، CH دارن و غیره که گفته شده در اونجا ES میگیرن و صدای ایز رو هم با خودشون دارن، مثل finishes. به این صورت نمیگیم finishes. خب saying third person s, the endings of simple present verb with he, she, it follow the same pronunciation rules as plural nouns. قانونی که برای اس سوم شخص هست برابری میکنه با قوانینی که برای جمع که در یونیت 2 گفتیم. میتونید به اونجا مراجعه کنید، در قسمت گرامر هم گفته شده و اون قوانین رو یاد بگیرید. و نکته‌ای که اگر در انتهای این قسمت نیاورده، اگر در انتهای کلمه ما مثل study y داشته باشیم در انتها، باید yش رو برداریم و ies بذاریم. I study من میخونم، you study شما میخونید، he she studies y برداشته میشه، ies به جاش گذاشته میشه. قسمت B 2.68 listen say the sentences in the third person singular. گوش کنید و جملات رو در وضعیت سوم شخص مفرد بگید. سوم شخص مفرد وقتی میگیم منظورمون he she it هست. اگه third person plural بود یعنی سوم شخص جمع که به they برمیگرده و they هم گفتیم مثل قوانین I, you, we هست و نیازی به تغییر فرم verb ما نداریم. پس فقط تفاوتی که وجود داره he she it هست که گفتیم در انتهاشون s میگیرن یا es میگیرن بنا به موقعیت کلمه. به عنوان مثال I like art, he likes art. به این صورت باید ادامه بدیم. جمله اول گوش میکنیم و بعد برای جمله بعدی که فقط ضمیر رو میگه باید جمله سازی بکنیم. Okay, let's listen to audio file 2.68. 2.68. 1. I like art. He likes art. 2. I speak Japanese. She speaks Japanese. 3. I work in Mexico. My brother. My brother works in Mexico. 4. I watch CNN. She watches CNN. 5. I want a sandwich. He wants a sandwich. 6. I have a son. John has a son. 7. I don't eat meat. My sister. My sister doesn't eat meat. 8. I don't read newspapers. My son. My son doesn't read newspapers. 9. Do you work? He. Does he work?
10. Do you drink coffee? She. Does she drink coffee? Okay, number 3, vocabulary, jobs and places of work. مشاغل و مکانهای کار. Can you remember? آیا به خاطر میارید؟ Can you remember? What does Shelly do? شلی چی کار میکنه؟ شغلش چی هست؟ وقتی میخوایم بگیم شلی چی کار میکنه، منظورمون شغلش چی هست، باید از حال ساده استفاده کنیم. این رو به خاطر داشته باشید حتما. برای پرسیدن شغل هست که میگیم What does Shelly do؟ در یکی از قوانین simple present رو گفتیم که یک وقتی که برای بیان حقیقتی یه فکت جنرالی، یعنی یک حقیقتی که عمومی و به طور کلی باشه، یه قاعده‌ای باشه که تکراری باشه، ما از حال ساده میپرسیم. ولی اگر بخواستیم بپرسیم که شلی الان داره چی کار میکنه، الان از ساختار دیگه ای استفاده میکنیم که حال استمراری هست و بعدا باهاش آشنا میشیم. اما برای آشنایی میگم خدمتون باید بگیم What is Shelly doing؟ داره چی کار میکنه که این رو بعدا باهاش آشنا میشیم. پس برای پرسیدن شغل از این ساختار استفاده میکنیم What does Shelly do؟ و What does her husband do؟ و شوهرش her husband. What does her husband do؟ شوهرش چی کار میکنه؟ پاسخ این دو سوال رو بدید. What does Shelly do؟ بله، Shelly works for a Japanese company in New York و her husband. What does her husband do? Her husband is a tour guide. راهنمای تور هست، tour guide هست. Part B, page 124, vocabulary bank, jobs and places of work. You can go to page 124 for more jobs and places of work. And after finishing that part, you can come back again to this page, page 34. خب برای شغل‌ها و مکان‌های کاری بیشتر برید به صفحه 124 و بعد از اینکه تمام کردید برگردید به همین صفحه 34. Part C, ask 5 other students the question below. از 5 دانش آموز دیگه سوال زیر رو بپرسید. Ask 5 other students. 5 other students، 5 دانش آموز دیگه. The question below. سوال زیر رو. What do you do؟ از 5 دانش آموز این سوال رو بپرسید. شغل چیه؟ What do you do؟ هر کدوم ممکنه شغلی داشته باشن و یا اینکه اصلا شغلی نداشته باشن و بگن I'm a student. من یک دانش آموز هستم. خب با هم بریم next page, page 35. Part 4, pronunciation, word and sentence stress. استرس کلمه و جمله. Part A, underline the stressed syllable or syllables. سیلابل هایی که استرس میگیرن رو زیرشون رو خط بکشید. Number 1, a teacher. Teacher قسمت اول. A doctor. Doctor یک پزشک قسمت اول. Number 3, a waiter. A waiter قسمت اول پیش خدمت. Number 4, factory worker. A factory worker یک کارگر کارخونه. Factory قسمت قسمت اول. Factory قسمت اولش و worker هم قسمت اولشون. دو تا کلمه ترکیب شدن با هم. A lawyer. A lawyer یک وکیل قسمت اول. law یعنی قانون. این قسمت استرس رو میگیره. و number 6, an assistant. An assistant. Assistant به معنای دستیار و منشی میشه. Assistant استرس روی sis هست و از اونجایی که با صدای ا شروع شده بود باید براش an می آوردیم. به عنوان مثال I'm an assistant. She's an assistant به این صورت. اما she's a lawyer. He is a lawyer. اون یک وکیل هست. پس assistant هم استرسش رو قسمت دوم شد sis. و a policeman. A policeman یک مرد پلیس. A policeman قسمت دوم. policeman و قسمت دومش استرس میگیره. Second syllable. و a salesperson. A salesperson. salesperson رو معناشو در درس گفتیم. یک فروشنده هست. فروشنده متصدی فروش. استرسش هم قسمت اول. Sales. A salesperson. Part B 2.72. Listen and check. How is the final ER or OR pronounced? گوش کنید و ببینید که
ER و یا OR انتهایی چطور تلفظ میشه. با هم گوش میکنیم و ببینیم که چطور تلفظ میشه. میخوام ببینیم که ER انتهایی و OR انتهایی چطور تلفظ میشه. با هم گوش میکنیم. 2.72 2.72. 1, A teacher. 2, A doctor. 3, A waiter. 4, A factory worker. 5, A lawyer. 6, An assistant. 7, A policeman. 8. A salesperson. Part C 2.73 Listen and repeat. Copy the rhythm. در قسمت 2.73 متن‌های کوچیکی داریم. میخوایم ببینیم که استرس جمله‌ای چطور هست در این جمله ها. یعنی همونطور که در درس‌های گذشته گفتیم کلمات مهمی که حاوی اطلاعات هستن they have the information کدوم ها هستن. اونها رو با هم چک میکنیم. قبل از اینکه به فایل صوتی گوش کنیم یه دور با هم کار میکنیم. She's a nurse. She works in a hospital. ببینید nurse اینجا مهم هست. اون یک پرستاره. اون در یک بیمارستان کار میکنه. Works فعلمون مهم هست و مکانش hospital. جمله بعد Does he work in a store? آیا اون در یک فروشگاه کار میکنه؟ Work و store مهم است. Yes he does. Yes he does. بله همینطور هست. و Is he a salesperson? Yes he is. Yes he is. آیا اون یک فروشنده است؟ بله هست. خب با هم به فایل صوتی گوش میکنیم و حتما تکرار کنید. روش بیان این جمله ها رو حتما تکرار بکنید. 2.73. She's a nurse. She works in a hospital. Does he work in a store? Yes, he does. Is he a salesperson? Yes, he is. Part 5 Speaking and Writing. به بخش Speaking و Writing رسیدیم. Think of two people you know who have jobs. Ask and answer with a partner. خب ازمون میخواد که دو نفر که شغلی دارن رو در نظر بگیریم. Who have jobs که شغل دارن. حالا در ذهنتون میتونید تصور بکنید. تیچرتون میتونه باشه یا دوستاتون میتونه باشه یا از خانواده. Ask and answer with a partner. و با دوستتون بیایید سوالاتی رو بپرسید و پاسخ بدید. مثلا what do یعنی باید بپرسید what does he do? What does she do اگر خانم هست. و بگید where does he work کجا کار میکنه و یا where does she work کجا کار میکنه. و یا در سر کارش انگلیسی صحبت میکنه does he speak English at work آیا در سر کار انگلیسی صحبت میکنه اگر خانم هست does she speak English at work. میخواید بپرسید شغلش دوست داره does he like his job or does she like her job آیا اون آقا از شغلش خوشش میاد یا اون خانم از شغلش خوشش میاد و پاسخ باید بدید. What does he do? He's a teacher. He's a driver. He's a doctor. He's an assistant. یک منشی هست. Where does she work? Where does he work? For example, he works in a school. He works in a factory. He works for a company. آیا در سر کارش انگلیسی صحبت میکنه؟ Yes, he does. Yes, she does. No, she doesn't. She doesn't speak English at work. آیا شغلش دوست داره؟ Yes, he does. He likes his job. She likes his job. و یا No, she doesn't. She doesn't like her job. خب این قسمت سپیکینگ بود. حتما باید این قسمت رو انجام بدید. حتی اگر تنها هستید سوالات بالا رو بسازید و بپرسید و پاسخ بدید.
بریم قسمت B. Write about the two people. اومدیم قسمت رایتینگ باید داشته باشیم. حتما یک کاغذی داشته باشید و این رو توی کاغذتون و یا توی دفترچه‌تون یادداشت بکنید. در مورد آدم‌هایی که در بالا صحبت کردید بیایید بنویسید، نسبت‌ها رو بنویسید. بریم مثال رو با هم می‌خونیم. My mother is a nurse. مادر من یک پرستاره. She works in the hospital Santa Cruz in Curitiba. اون در بیمارستان سانتا کروز در کوریتیبا کار میکنه. She doesn't speak English at work. اون سر کار انگلیسی صحبت نمیکنه. She likes her job. شما میتونید در مورد افراد خانواده‌تون، دوستاتون به همین صورت اول نسبت رو بنویسید، بعد بنویسید کجا کار میکنه، she works or he works، و اینکه انگلیسی صحبت میکنه یا نمیکنه و اینکه آیا شغلش رو دوست داره یا نه. اگر میتونید چیزهای بیشتری، اطلاعات بیشتری رو در موردشون بنویسید. این قسمت هم رایتینگتون. بریم قسمت بالا. reading. Number 6. reading. Work in pairs. Where are these companies from? What languages do you think they use? خب با دوستتون کار بکنید یا جفتی کار بکنید. این شرکت ها مال کجا هستن؟ Where are these companies? These گفتیم اینها. These companies جمع کامپنی هست. کمپانی گفتیم که در انتهاش Y داره و چون در انتهاش Y داشته جمعش به این صورت AEF شده. این کمپانی ها مال کجا هستن؟ و what language زبان، languages که زبان ها میشه. Do you think they use؟ فکر میکنید که اونها از چه زبانی استفاده میکنن؟ اسم شرکت ها رو آورده یونیکلو، LG، نیسان و نوکیا. این شرکت ها رو آورده. خب where are they from? Uniqlo and Nissan are from Japan, and LG is from Korea, and Nokia is from Finland. And the second question, سوال دوم, they use English as the official language. از انگلیسی به عنوان زبان رسمی استفاده میکنن. official language، زبان رسمی. official هم اگه میخواید بنویسید OFFICIAL به این صورت سپل میکنیم. official language به عنوان زبان رسمیشون از زبان انگلیسی استفاده میکنن. Part B. Read the article and check your guesses in A. آرتیکل رو بخونید، این مقاله رو، و حدس هاتون رو your guesses تلفظ دقت کنید. guesses چون در انتها اس داشتیم. قانون پلورال، قانون جمع میگه وقتی اس میخواید بهش بدی باید es بدی و تلفظ guesses صدای is. حدس هاتون رو در قسمت A بیایید چک بکنید. عنوان the title English the language of business. انگلیسی زبان تجارت. We all know Nissan is a Japanese company. همه ما میدونیم که نیسان یک کمپانی ژاپنی هست، یک شرکت ژاپنی هست. It has factories, offices and sales people all over the world. It یعنی شرکت نیسان. It has factories کارخونه ها، دفاتر کاری و فروشنده هایی در کل دنیا داره. It has I have من دارم، you have، it has این داره یعنی شرکت نیسان داره. Factories, offices, sales people هم جمع sales person هست. sales person یعنی متصدی فروش که جمع person میشه people. sales people به این صورت میگیم. all over the world یعنی در سراسر جهان، سراسر دنیا. It is partners with a French company Renault and its CEO Carlos Ghosn is Brazilian. نیسان وقتی میگه it is یعنی نیسان با شرکت فرانسوی رنو کار میکنه، یعنی با هم همکار هستن، همکاری دارن. رنو رو تلفظش ببینید، یک کلمه فرانسوی هست، به این صورت تلفظ میشه رنو. and its CEO و
It's اینجا مالکیت هست، نشون دهنده مالکیت نیسان هست. It's CEO یعنی که Chief Executive Officerش، مدیر عامل اجراییش، مدیر عامل اجرایی نیسان که اسمش کارلوس گون هست. به این صورت نوشته شده اما به این صورت خونده میشه، اسمش تلفظ نشده. گون is Brazilian، برزیلی هست. But what is the official language of Nissan؟ اما زبان رسمی یا اداری نیسان چی هست؟ یعنی زبانی که در اونجا صحبت میکنن در اون کامپنی، زبان رسمیشون چی هست؟ یه زبان مشترکی باید داشته باشن چون کشورهای مختلفی دارن با هم کار میکنن. یکی برزیلی هست، یکی از فرانسه میاد و خودشون هم که ژاپنی هستن. انگلیش بهت یه علامت اکسکلمیشن مارک آورده، احساس رو داره نشون میده، تعجب رو داره نشون میده. انگلیش، انگلیسی. At Nissan's headquarters in Tokyo, the managers are from Japan, North America and Europe. Headquarters یعنی اداره مرکزی. اداره اصلی میشه headquarters، شعبه اصلی، دفتر مرکزی. در اداره مرکزی نیسان، نیسانز حالت اسم مالکیت داره. نیسانز headquarters اداره مرکزی نیسان در توکیو، توکیو ژاپن. The managers مدیران، managers مدیران are from Japan از ژاپن هستن، اهل ژاپن هستن. North America آمریکای شمالی، North America and Europe و اروپا. They have meetings in English. meeting جلسه، meetings جلسات. اونها جلساتی به انگلیسی دارن، به زبان انگلیسی. They have. They also read documents, make phone calls and write emails in English. اونها همچنین document یعنی سند، documents اسناد، اسناد رو میخونن. make phone calls تماس‌های تلفنی برقرار میکنن. and write emails و ایمیل ها رو مینویسن in English به انگلیسی. پس همه کارها in English هست. Sometimes everyone in a meeting is Japanese. Then we speak Japanese, one Nissan manager says. خب این علامت نقل قول آورده، یعنی داره صحبت کسی دیگر رو میاره میگه و در انتها میگه one Nissan manager says. یک مدیر نیسان میگه. says نمیخونیم این رو. I say, you say, he says. یک مدیر نیسان اینو میگه. بعضی وقتها sometimes، بعضی وقتها گفتیم که sometimes رو هم میتونیم یه نکته گرامری بگم، sometimes رو گفتیم بعضی وقتا میتونیم در اول جمله هم بیاریم. حتما لازم نیستش که قبل از فعل اصلی بیاریم و بعد از ضمیرون بیاریم. Sometimes everyone in a meeting is Japanese. بعضی وقتا همه در یک جلسه ژاپنی هستن. Then we speak Japanese. خب اون موقع ژاپنی صحبت میکنیم. But we are a multinational company and English is the only language we all know. اما ما یک شرکت مالتی نشنال هستیم، چند ملیتی هستیم. مالتی نشنال کامپنی، چند ملیتی، شرکت چند ملیتی. و انگلیسی English is the only language تنها زبانی هست که we all know هممون میدونیم، یعنی زبان مشترک ما انگلیسی هست. More and more big companies only use English. تعداد زیادی یا بیشتر و بیشتر شرکت‌های بزرگ فقط دارن انگلیسی استفاده میکنن از زبان انگلیسی. English is the official language of Uniqlo and Rakuten, two other big Japanese companies. انگلیسی زبان رسمی یونیکلو و راکوتن که دو شرکت بزرگ ژاپنی دیگه هستن هم هست. Two other big، دو تای بزرگ دیگه. چه چیزایی؟ Japanese companies، دو تا شرکت بزرگ دیگه ژاپنی. اونها هم English is the official language. انگلیسی زبان رسمیشون هست. It is also the official language of Nokia in Finland, LG in Korea
and more. همچنین it is also یعنی انگلیسی همچنین the official language of Nokia در فنلند هست، زبان رسمی نوکیا در فنلاند و LG در کره و بیشتر یعنی کشورهای دیگه و شرکت‌های دیگه هم همینطور. خب با خوندن این متن که به نظر میرسه اولین متن تقریباً میشه گفت سنگین در این سطح هست، ما با کلمات خوب، اصطلاحات خوب و با اینکه کاربرد زبان انگلیسی رو در دنیا دیدیم که چقدر کاربردش داره زیاد میشه. یک زبان رسمی بین المللی داره میشه، اینترنشنال داره میشه و جاهایی که مالتی نشنال هستن، چند ملیتی هستن، دیگه این زبان داره کاربرد مشترک پیدا میکنه و همه دارن به انگلیسی صحبت میکنن. میتونه انگیزه شما رو هم در فراگیری زبان انگلیسی بیشتر کنه. خیلی خوب، با هم میریم پارت C ادامه. Read the article again, then mark the sentences true or false. متن رو دوباره بخونید و جمله هایی که در پایین میاد رو T or F میذارید که به معنای true و false هست. Number 1. Nissan and Renault are partners. نیسان و رنو با هم پارتنر هستن، همکار هستن. True. T. Number 2. Carlos Ghosn is from the US. Carlos Ghosn is from the US. No. Carlos Ghosn is from Brazil. So the answer is false. پاسخ F. Number 3. The official language of Nissan is English. زبان رسمی نیسان انگلیسیه. True. درسته. Number 4. Nissan's managers send emails in English. مدیران نیسان ایمیل هاشون رو به زبان انگلیسی میفرستن. True. Number 5. Sometimes everyone in a meeting is Japanese, but they all speak English. بعضی وقتا همه افراد داخل یک جلسه ژاپنی هستن اما همشون انگلیسی صحبت میکنن. False. در متن خونده بودیم که وقتی که همه ژاپنی هستن اونجا با هم ژاپنی صحبت میکنیم. Number 6. English is the official language of other Japanese companies. انگلیسی زبان رسمی شرکت‌های ژاپنی دیگر هست. True. درسته. Part D. Look at the highlighted words and phrases. Guess their meaning. Check with your teacher or a dictionary. که ما با هم پرداختیم به این مسئله. All over the world بود که یه اصطلاحی بود در کل دنیا، کل جهان. CEO Chief Executive Officer بود، مدیر عامل اجرایش هست. Headquarters گفتیم اداره مرکزی میشه، مثل بانک ها که فرضاً یک بانک الف شعبه اصلیش در تهران هست و شعبه های دیگر، شعبه های زیر شاخش میرن در شهرستان ها و استان های دیگه قرار میگیرن. اونی که اصلی هست هدکوارترزش هست. منیجر مدیر هست، منیجرز که بعدیه و منیجر مدیر و منیجرز جمعش هست. میتینگ جلسه هست، میتینگز جلسات. داکیومنت سند، داکیومنتس اسناد و مالتی نشنال که چند ملیتی هست. خب با هم میریم به پارت E. Is English important for your job? Why or why not? اگر انگلیسی برای شغل شما مهم هست بگید که yes or no. اگر yes هست بگید why چرا. and اگر مهم نیست بگید که چرا. به این صورت پاسخ بدید. Part F. Look at the lists of jobs. فهرستی از مشاغل در پایین میاد. Add 2 jobs to the list. 2 تا شغل هم شما اضافه کنید. Do you think English is important in these jobs? فکر میکنید انگلیسی در این مشاغل مهم هست؟ Write I for important. I رو به جای important بنویسید، مهم، و V برای very important، برای خیلی مهم، or N not important. N رو برای not important یعنی مهم نیست بنویسید. خب English به عنوان مثال به نظر خودتون a doctor very important به خاطر اینکه با لغت‌های تخصصی technical ارتباط داره، و a factory worker it depends بستگی داره، اما important هست چون خیلی از وسایلی که factory worker کار میکنه علائم و نشانه‌های انگلیسی درش وجود داره، هشدارها انگلیسی هست، به زبان بین‌المللی روشون نوشته شده. و a lawyer
در ایران not important مهم نیست. A waitress بستگی به خودتون داره. میتونید بگید اگر یه waitress در چه مکانی کار میکنه، میتونه مهم باشه، میتونه مهم نباشه. Important or not important. An assistant it depends بستگی داره. It depends. If she or he works in a multinational company اگر اون در یک شرکتی کار میکنه که مالتی نشنال هست یا ارتباط بین المللی داره international اون نیاز داره که انگلیسی بلد باشه. An actor یک هنرپیشه و دو تا هم شغل که خودتون اضافه میکنید. مثلا میتونید برای یک student، برای teacher، برای driver بگین و ایدهتون رو هم به هر شکلی که میتونید تا هر چقدر که میتونید بگید. مثلا اگر یه driver رو میگید میتونید بگید که if he goes to other countries اگر اون میره به کشورهای دیگه انگلیسی رو لازم داره و براش important هست. و شغل‌های دیگه هم به همین صورت. Part G compare your answers in F with a partner. و پاسخاتون رو با یه دوست چک بکنید. به عنوان مثال for a doctor برای یک پزشک English is very important. انگلیسی خیلی مهمه. و for a حالا هر شغلی که هست English isn't important. انگلیسی مهم نیست. خب درس 6 part A page 35 در اینجا به پایان میرسه. به نام خدا. Unit 6 part B. در بحث گرامر در این درس با موضوع قیود تکرار آشنا میشیم. Adverbs of frequency. در vocabs a typical day یک روز معمول، یک روز معمولی که در اون افعال زیاده رو با هم کار میکنیم، تعداد زیادی افعال رو کار میکنیم. و قسمت pronunciation sentence stress استرس جمله. عنوان درس هم Do you like mornings? Do you like mornings? از صبح خوشتون میاد؟ به صورت کلی از شما میپرسه و شما باید بتونید پاسخ بدید که آیا از صبح خوشتون میاد یا نه. Do you like mornings? و در قسمت حبابی هم What time do you get up? چه وقتی از رخت خواب بلند میشید یا برمیخیزید؟ و در پاسخ I always get up at 6 و یا I always get up at 6 o'clock. من همیشه ساعت 6 از رخت خواب بلند میشم. در تصویر 8 سوال میبینید. You see 8 questions. با هم سوالات رو میخونیم. What time do you get up? What do you do next? Do you take a shower? What do you have for breakfast? Do you have breakfast sitting down or standing up? What time do you go to school or work? Are you in a hurry in the morning? Do you like mornings? خب سوالات رو با هم خوندیم. بریم قسمت 1 listening and speaking. Read the questionnaire and write your answers. خب پارت A از ما میخواد که questionnaire رو، پرسشنامه رو بخونیم و پاسخهای خودمون رو بنویسیم. سعی کنید که به این سوالات حتما پاسخ بدید. سوال اول What time do you get up? چه زمانی از رخت خوابتون بلند میشید؟ اگر میخواستیم بگیم کی بیدار میشید میگفتیم What time do you wake up? Wake up. W-A-K-E. Get up یعنی از رخت خواب بلند شدن. پاسخ میتونید بدید I get up at 6. I get up at 7. و یا هر پاسخی که مد نظر خودتون هست. و What do you do next? Next یعنی بعد. What do you do? چه کار میکنید؟ Next بعد از اون چه کار میکنید؟ میتونید بگید که I brush my teeth, I wash my face و از این قبیل. Next question. سوال بعدی Do you take a shower? Take a shower یعنی دوش گرفتن. Do you take a shower? آیا دوش میگیرید؟ Yes. For example, I take a shower every day. من هر روز دوش میگیرم. Next question. سوال بعدی What do you have for breakfast? What do you have for breakfast? برای صبحانه چی میخورید؟
هر چیزی که میخورید میتونید جواب بدید. For example, I have coffee with milk and bread. به عنوان مثال. Next question, do you have breakfast sitting down or standing up? Sitting down یعنی نشسته. Standing up یعنی ایستاده. صبحانه رو نشسته میخورید یا ایستاده؟ میتونید پاسخ بدید. اگر گزینه اول براتون صحیح است میگید I have breakfast sitting down. Number 6, what time do you go to school? چه ساعتی به مدرسه میرید؟ و یا what time do you go to work? هر ساعتی که میرید میتونید پاسخ بدید I go to school or work at 8 o'clock. به عنوان مثال. Are you in a hurry in the morning? To be in a hurry یعنی عجله داشتن. To be in a hurry. Are you in a hurry? I am in a hurry. من عجله دارم. In the morning. در صبح. Do you like mornings? آیا از صبح خوشتون میاد؟ Do you like mornings? از صبح خوشتون میاد؟ میتونید پاسخ بدید Yes, I do. I like mornings. No, I don't. I don't like mornings. به این صورت. خب Part B 3.2 Andrew Collins is 21. He is a college student in California. Listen and write his answers. فایل صوتی 3.2 در مورد اندرو کالینز هست که 21 سالشه و یک دانشجوی دانشکده در کالیفرنیا هست. به فایل صوتی گوش میکنید و پاسخهایی که اندرو به این سوالات میده رو حتما بنویسید. 3.2. What time do you get up? I usually get up around 9 or 9:30. What do you do next? I check my email. Do you take a shower? Yes, every morning. What do you have for breakfast? A banana. Do you have breakfast sitting down or standing up? Sitting down. What time do you go to school? It depends. I have class at 11 on Wednesdays. The other days, I have class in the afternoon. Are you in a hurry in the morning? No, I usually have a lot of time. Do you like mornings? No, I don't. در قسمت C 3.3 Listen and repeat questions 1 to 8. به فایل صوتی گوش کنید و سوالهای 1 تا 8 رو تکرار کنید. Part D Ask your partner the questions. حالا همین سوالایی که در بالا اومده این 8 سوال رو The 8 سوال رو از دوستاتون بپرسید و پاسخ بدید. Number 2 Vocabulary A typical day. Part A page 125 Vocabulary Bank A typical day. ویدیو کلیپ رو برای قسمت vocabulary آماده کردیم. میرید به اون ویدیو کلیپ که با عنوان vocab هست مراجعه میکنید. وقتی که تموم شد برمیگردید مراجعه میکنید به همین صفحه و همین قسمت. Part B Can you remember آیا به خاطر میارید Mime or draw 5 verb phrases for your partner to guess. از افعالی که در vocabulary bank یاد گرفتید ببینید که آیا افعال رو به خاطر میارید. 5 تا از افعال رو مایم بکنید، یعنی با حرکت دست و صورت نشون بدید مثل پانتومیم، و یا اینکه با تصویر نشون بدید و دوستتون باید اون رو حدس بزنه. Part 3 Pronunciation Sentence Stress. تلفظ استرس در جمله. 3.6 Listen and repeat. Copy the rhythm. در قسمت 3.6 جمله هایی پخش میشه و متنش هم که در پایین اومده با هم کار میکنیم. بعد از اینکه کار کردیم به فایل صوتی گوش کنید و بعد از اون حتما به صورتی که در متن اومده بولد شده استرس رو بیارید و نمونهش که در فایل صوتی هم هست میتونید گوش کنید و از روی اون تقلید کنید و عین خود متن اون رو بخونید. جمله اول What time do you have lunch? What time do you have lunch? آنچه که برای ما مهم هست، سوال ما هست که What time هست. چه زمانی؟ چه زمانی چه چیزی نهار رو میخوری؟ What time do you have lunch?
At 1:30. At 1:30. در ساعت 1:30. به این صورت اونی که بولد شده ارزش اطلاعاتی بیشتری داره. What time do you finish work? What time do you finish work? چه ساعتی کارتو تمام میکنی؟ Finish. At 6 o'clock. At 6 o'clock. در ساعت 6. What do you do in the evening? What do you do in the evening? عصر چه کاری انجام میدی؟ Evening. I read or watch TV. من میخونم، یعنی کتاب میخونم یا تلویزیون تماشا میکنم. استرس تیوی هم روی قسمت وی هست. Watch TV. خب به فایل صوتی گوش میکنیم. 3.6. 3.6. What time do you have lunch? At 1:30. What time do you finish work? At 6 o'clock. What do you do in the evening? I read or watch TV. Part B. Ask and answer the questions with a partner. سوالاتی که در قسمت پایین اومده رو با دوستتون میپرسید و پاسخ میدید. به عنوان مثال What time do you سوال رو میپرسیم اول و اضافه میکنیم. Have lunch. What time do you have lunch? چه زمانی نهار میخورید؟ What time do you finish work? چه زمانی کار رو تمام میکنید؟ What time do you have dinner? چه زمانی شام میخورید؟ و What do you do in the evening? What do you do in the evening? عصر چه کاری انجام میدید؟ و What do you do on the weekend? در تعطیلات آخر هفته چه کاری انجام میدید؟ سوالات رو بپرسید و پاسخهاشو بدید و سعی کنید که این حالت استرس جمله رو حتما رعایت بکنید. قسمت what time و آنچه که براتون مهم هست رو استرس بیشتری میارید. مثال What time do you have dinner? اینجا dinner برامون مهم هست. What time do you finish work? چه زمانی کار رو تمام میکنید؟ به این صورت. Part 4 Grammar Adverbs of Frequency. قیدهای تکرار. Match sentences 1 to 4 with A to D. در قسمت گرامر، در قسمت B که در پایین میاد، اونجا حتما مراجعه بکنید. ویدیو کلیپی که هست گرامر رو اونجا بخونید. قبل از اون میتونیم با هم این قسمت رو کار بکنیم. مختار هستید میتونید به ویدیو کلیپ رو نگاه کنید بعد برید این قسمت رو انجام بدید یا اینکه با هم همین کار رو انجام میدیم. Match sentences 1 to 4 with A to D. جمله های 1 تا 4 رو با A to D که در قسمت پایین اومده مچ بکنید. Number 1. I always get up at 8. Always یعنی همیشه. یکی از قیود تکرار هست، یعنی هر چند وقت یک بار. من همیشه یک کاری رو انجام میدم، پس میشه I always. من بعضی وقتها یک کاری رو انجام میدم. I usually get up. به این صورت. خب مثال ها رو میخونیم. I always get up at 8. من همیشه ساعت 8 از رخت خواب بلند میشم. این حروفی که اینجا میبینید حروف هفته هست. حروف Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday و Friday هست. 5 روز هفته هست که از اول هفته هست و روزهای Saturday و Sunday که روزهای تعطیل هست براشون اون قسمت رو حذف کرده. پس روزهای هفته رو Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday هر روز ساعت 8 بلند میشه و همه رو هم چک زده. خب پاسخی که با نمبر 1 میتونه مچ باشه C هست. Because I start work at 9. Because I start work at 9. Because یعنی برای اینکه، چون که، زیرا. Because I start work at 9. به خاطر اینکه من ساعت 9 کارم رو شروع میکنم. I start شروع میکنم. پس 1C. I always get up at 8 because I start work at 9. من همیشه ساعت 8
از رخت خواب بلند میشم به خاطر اینکه کارمو ساعت 9 شروع میکنم. Number 2 I never drink coffee. Never یعنی هرگز. I never drink coffee. هرگز قهوه نمی نوشم یا نمی خورم. در لیست روزش هم نگاه کنید همه روزها رو کراس زده. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday هیچ کدوم از اینها چک نخورده. پس میشه هرگز. و اما پاسخش number 2 با D هست به خاطر اینکه میگه because I don't like it. به خاطر اینکه من از قهوه خوشم نمیاد. it به کافی برمیگرده. به خاطر اینکه من از قهوه خوشم نمیاد. Because I don't like it. در بحث گرامر میگیم که وقتی که never رو در جمله آوردیم نیاز نیست که فعل رو منفی بکنیم. همینطور کافی است فقط بگیم I never drink. نمیگیم I never don't drink. جمله منفی میشه با وجود never. اما number 3 I usually finish work at 6. I usually من معمولاً کارم رو ساعت 6 تمام میکنم. Usually به این صورت هم تلفظ میشه. Usually رو تو در جدول ببینیم Monday, Tuesday, Thursday و Friday. معمولاً ببینید یکی از روزها کراس خورده. پس معمولاً کارم رو ساعت 6 تمام میکنم. یعنی هر روز نیست، always نیست و never هم نیست. ولی بیشتر وقتها به این صورت هست. خب number 3 پاسخش number 3 با گزینه A همخوانی داره. برای اینکه میگه but on Wednesdays I finish at 7. در قسمت اول گفتیم من کارم رو معمولاً ساعت 6 تمام میکنم. معمولاً رو دیدیم و اون روزی که کراس خورده رو ببینیم میگه اما روزهای چهارشنبه on Wednesdays I finish at 7. در ساعت 7 کارم رو تمام میکنم. Wednesday رو نکتهش رو ببینید با W بزرگ نوشته و وقتی میگیم Wednesdays یعنی چهارشنبه ها. در روز چهارشنبه یا چهارشنبه های هر هفته کارم رو ساعت 7 تمام میکنم. But on Wednesday. اما در روز چهارشنبه اینجا because بود به خاطر اینکه. از سوال چهارم I sometimes watch a DVD. بعضی وقتا DVD تماشا میکنم. بعضی وقتا I sometimes. ببینیم Tuesday, Friday بعضی وقتها هست. و for گزینه B باش مچ میشه. Or I read and listen to music. I sometimes watch a DVD و ادامه or I read and listen to music. یا اینکه میخونم، کتاب میخونم و یا به موسیقی گوش میکنم. Listen to یادتون باشه. Listen to music. Listen to the radio. گوش کردن با to میاد. گوش کردن به. خب این قسمت A رو با هم انجام دادیم. Part B که میرید به page 102 Grammar Bank 6B Learn more about adverbs of frequency and practice them. قسمت دوم گرامر رو اونجا میخونید و از ویدیو استفاده کنید و برگردید مجددا به همین قسمت پارت C رو با هم انجام بدیم. Part C Write 3 sentences about you. 2 sentences are true and 1 is false. Use always, usually, sometimes or never. خب همونطوری که کتاب ازتون میخواد 3 تا جمله باید در مورد خودتون بنویسید. 2 تا از جملهاتون باید true باشه یعنی درست باشه و یکیشون false باشه. میتونید تعداد جملهاتون رو هم بیشتر هم بکنید در صورتی که احساس میکنید نیاز دارید. و از قیدهای تکراری که در گرامر یاد گرفتید always همیشه، usually معمولا، sometimes بعضی وقتها و never که هرگز هست و فعل منفی هم باش نمیاد استفاده بکنید. مثال I always get up at 7. من همیشه ساعت 7 از رخت خواب بلند میشم. I usually go to the gym at 7:30. معمولا در ساعت 7:30 به باشگاه میرم. I never have meat for lunch. هیچ وقت برای نهار گوشت نمیخورم. Tell a partner your sentences and see your partner guesses which are true. به دوستتون در مورد جمله هایی که در C گفتید بگید و دوستتون باید حدس بزنه که کدومشون true هست کدومشون false هست.
اگر true باشه میگه that's true، درسته. اگر اشتباه باشه میگه that's false. مثال I always get up at 7. خب دوستتون میگه that's true، درسته. و شما میگید I never have meat for lunch که کاملا میشه گفت بعید هست و دوستتون میگه that's false، اشتباهه. that's false، اشتباه هست. خب این قسمت رو حتما با دوستتون انجام بدید. هر جمله‌ای که به نظرتون میرسه با انواع قیود تکرار استفاده بکنید. هر چقدر بیشتر تمرین کنید بهتر هست. با هم میریم به page 37 part 5 reading. part 5 reading، بخش خواندن. Look at the photo of Simon Cowell. What do you know about him? در تصویر سایمون کاول رو میبینید. تصویر سمت راست on the right و کتاب از شما میخواد بدونه که What do you know about him؟ در مورد اون چی میدونید؟ Do you know about him؟ که میتونید بگید He's a judge on a TV program called X Factor or The X Factor. در برنامه The X Factor اون یکی از داورها هست. Read the article. Use the glossary to help you. Do you think Simon's day is typical for a TV star? خب متن رو که بخونید متوجه میشید که سایمون کاول یه تیوی ستار هست و شخص معروفی است در برنامه‌های تلویزیونی. از شما میخواد که از گلاسری استفاده بکنید. گلاسری همون فهرست لغتی که در پایین اومده با تصویر آورده در قسمت پایین سمت راست و که بهتون کمک خواهد کرد. از شما میخواد بپرسه که آیا فکر میکنید؟ Do you think؟ آیا فکر میکنید؟ Do you think؟ Simon's day، روز سایمن، روزهایی که سایمن داره is typical for a TV star، برای یک ستاره تلویزیون یک روز معمول هست. is typical. متن رو میخونیم و برمیگردیم قسمت C رو سوالاتش رو با هم پاسخ میدیم. Simon Cowell is a judge on TV shows like The X Factor. سایمون کاول یک داور یا قاضی در برنامه‌های شوهای تلویزیونی مثل The X Factor هست. اسم برنامه The X Factor. He lives in his houses in London and Los Angeles. اون در خونه‌های خودش his houses در لندن و لس آنجلس زندگی میکنه. He lives. When Cowell's alarm clock goes off in the morning. وقتی که ساعت زنگی کاول در صبح به صدا در میاد He always hits the snooze button 2 times. Snooze button اون اولا button که کلید هست، اون شاسی هست که روی دستگاهش وجود داره و snooze button اون کلیدی هست که برای تکرار هر 5 یا 10 دقیقه گذاشتن. روی موبایل هاتون هم هست. اگر دیده باشید کلمه SNOOZE هست snooze که وقتی میزنید 5 دقیقه یا 10 دقیقه بعد دوباره این زنگ به صدا در میاد و به شما فرصت میده که 5 دقیقه بیشتر یا 10 دقیقه بیشتر بخوابید. snooze button. He always hits the snooze button. hit یعنی زدن، ضربه زدن. He hits یعنی اون میزنه و he always hits اون همیشه snooze button رو 2 times میزنه، 2 بار میزنه. He has breakfast in bed and reads the newspaper. اون صبحانه‌شو در رخت خواب میخوره and reads the newspaper و روزنامه میخونه. He always has the same breakfast. Hot water, juice and oatmeal. اون همیشه صبحانه مشابهی میخوره، صبحانه یکسانی میخوره که 2 نقطه میزنه و لیستش رو میگه. آب داغ hot water, juice آب میوه و oatmeal که نوعی آش هست که با جو درست میشه. Then he has tea. سپس اون چای میخوره.
then سپس یا بعد از اون. he have نمیگیم، میگیم he has و یا میتونیم بگیم he drinks tea. After breakfast he takes a bath. بعد از صبحانه. after بعد از صبحانه he takes a bath. اون حمام میگیره، به حمام میره. takes a bath. اگر بگیم takes a shower یعنی دوش میگیره. His bathroom has a TV and he watches cartoons for an hour. حمام اون یک تلویزیون داره و اون به مدت 1 ساعت در حمام کارتون تماشا میکنه. bathroom حمام. He likes the Flintstones. The Flintstones اسم یک کارتونی بوده که در زمان گذشته ما هم نگاه میکردیم. آدم‌هایی بودن که غارنشین بودن و وسایل ابتدایی داشتن اما خب خلاقیت‌های خاصی داشتن. The Flintstones. اون دوست داره یا خوشش میاد از The Flintstones. Cowell loves bath. Cowell عاشق حمام هست. He takes a bath 3 times a day. Take a bath حمام گرفتن. 3 بار در روز حمام میکنه. He also exercises in the morning. اون همچنین در صبح یا موقع صبح ورزش میکنه، تمرین میکنه. exercises. He exercises. صدای is در انتها میاد. He always does 500 push-ups. اون همیشه همیشه 500 حرکت شنا روی دستش میزنه. 500 به این صورت 500 push-ups. push-up هست و جمعش میشه push-ups. He does push-ups. اون حرکت شنا روی دست میزنه. Cowell usually starts work at 1 in the afternoon and finishes at 9 p.m. Cowell معمولاً usually starts شروع میکنه کارشو در ساعت 1 بعد از ظهر. at 1 in the afternoon به این صورت میگیم at 1 in the afternoon and finishes و به پایان میرسونه یا تموم میکنه در ساعت 9 p.m. p.m. یعنی بعد از ظهر. p.m. اگر a.m. بود یعنی صبح. p.m. یعنی بعد از ظهر. a.m. یعنی صبح. به همین صورت هم نوشته میشه. یه داتی بینشون قرار میگیره و یه دات هم بعدش قرار میگیره. a.m. صبح. p.m. بعد از ظهر. He usually goes to bed at about 4 in the morning. اون معمولاً goes to bed میره به رخت خواب at about 4. at about 4 یعنی حول و حوش ساعت 4. تقریباً ساعت 4. about around هم میگیم around 4 about 4. چه وقتی؟ in the morning. هر حول و حوش ساعت 4 صبح میره به رخت خواب. before that یعنی قبل از اون. before that یا گفتیم after بعدش. before یعنی قبلش. he sends text messages to his assistants. اون به منشیهای خودش، دستیاران خودش یا منشیهای خودش his assistants. منشیهای خودش to his assistants. به منشیهای خودش text messages میفرسته. پیام‌های متنی براشون میفرسته. و میگه I have a weird routine. He says. اون میگه من یک روتین عجیب دارم. یک برنامه روزانه تکراری عجیب دارم. Weird. به این صورت هم خونده میشه. Weird. Glossary alarm clock goes off. داره نشون میده که alarm clockش یا ساعت زنگی یا ساعت شمعدار که در قدیم میگفتن ساعت زنگیش داره به صدا در میاد. Goes off. فعلش این هست. The alarm clock goes off. این صورت. و hit the snooze button. snooze button کلید snooze رو زدن. snooze گفتیم که هر 5 یا 10 دقیقه دوباره زنگ میزنه به شما فرصت خواب میده. I hit the snooze button. من کلید snooze رو میزنم.
و آمریکایی‌ها مثالی دارن میگن if you snooze you will lose. اگر شما snooze رو میزنید you will lose، یعنی اون روز رو از دست میدید. oatmeal گفتیم یه نوع آشی هست که با جو درست میشه. کارتون همونطور که میبینید در تصویر هست animation or کارتون که کارتون نمایش کودکان هست. do push ups که حرکت شنای روی دست هست و send text messages پیام های متنی هست و فعلش هم که send هست، حتما میتونید فرستادن پیام های متنی در موبایل. خب با هم برمیگردیم به قسمت C. Answer the questions in pairs. با هم به سوالات پاسخ میدیم. Number 1. Where does Simon Cowell live? Where does he live? اون کجا زندگی میکنه؟ Where does برای کمک به فعل live اومده. میخوایم سوالی کنیم. حال ساده هست. Simple present هست. خب پاسخ number 1. He lives in his houses in London and Los Angeles. اون در خونه های خودش در لندن و لس آنجلس زندگی میکنه. He lives in his houses in London and Los Angeles. Number 2. Where does he have breakfast? Where does he have breakfast? سوال where هست. کجا رو میپرسه. کجا he have breakfast با does اومده و دیگه اینجا has نمیگیم. کجا صبحانه میخوره؟ In bed. He has breakfast in bed. اون صبحانه شو در رخت خواب میخوره. Number 3. What does he eat? What does he eat? اون چی میخوره؟ For breakfast. برای صبحانه چی میخوره؟ میایم اینجا. He always has the same breakfast. همیشه یه صبحانه یکسان یک شکلی میخوره. Hot water, juice and oatmeal. Then he has tea. میتونید به این صورت پاسخ بدید و یا اینکه بگید He has hot water, juice, oatmeal and tea for breakfast. به این صورت هم میتونید پاسخ بدید. Number 4. What does he do after breakfast? After یعنی بعد از. What does he do? چه کاری رو انجام میده؟ After breakfast. After breakfast در این قسمت he takes a bath. بعد از صبحانش اون یه حمام میگیره. Number 5. Does he exercise in the morning? Does he exercise in the morning? Yes, he does. به این صورت هم میتونیم بگیم و میتونیم کامل بگیم he exercises in the morning و یا ادامه بدیم بگیم که he always does 500 push-ups. اون 500 تا شنا میزنه یا شنا میره. خب Number 6. What time does he start work? What time does he start work? چه ساعتی کارش شروع میکنه؟ میتونیم اسمشو بیاریم Cowell بگیم و یا بگیم he usually starts work at 1 in the afternoon. Number 7. What time does he go to bed? What time? چه زمانی does he go to bed? کی میره به رخت خواب؟ He usually goes to bed at about 4 in the morning. اون معمولاً حول و حوش ساعت 4 به رخت خواب میره. 4 صبح. In the morning. About گفتیم تقریباً. Number 8. Who does he send text messages to? ببینید این ساختار شاید براتون جدید باشه. Who does he send text messages to? اون text messages رو پیام های متنیش رو به چه کسی میفرسته؟ Who does he send text messages to? تو در انتها میاد. اونهایی که با who میان یه سری ساختار خاص دارن که به این شکل میتونیم کار بکنیم، چون چه کسی با یا چه کسی به این ساختار رو داره که بعدا بیشتر کار میکنیم به این صورت هست. و یا مثلا شما با چه کسی میری؟ Who do you go out with? با چه کسی بیرون میری؟ with در انتها میاد. اینجا تو در انتها اومده. به چه کسی پیام میفرسته و he sends text messages to his assistants. اون پیام های متنی رو یا پیامکاشو به منشیهاش میفرسته. To his assistants. به منشیهاش.
he sends text messages to his assistants. Part D, look at the highlighted words and guess their meaning. Check with your teacher or a dictionary. به کلماتی که هایلایت شدن نگاه میکنید. For example, when, then, after, about, or, and before. And guess their meaning. Think. What do you think of their meaning? معناشون چی میتونه باشه؟ هرچند ما با هم کار کردیم. When به معنای وقتی که، زمانی که. Then یعنی سپس. After یعنی بعد از چیزی. After breakfast به عنوان مثال، بعد از صبحانه. و about اینجا به معنای تقریباً. گفتیم around هم میتونیم بگیم about for or around for. و before that یعنی قبل از اون. خود before یعنی قبل. Before that یعنی قبل از اون. Part E, complete the sentences with a highlighted word from the article. در قسمت پایین ما اینجا جای خالی داریم، باید از کلماتی که هایلایت شدن استفاده بکنیم. خب number 1, I get up at 7. من ساعت 7 از رخت خواب بلند میشم، برمیخیزم و نقطه گذاشته، تمام میشه و میگه I take a shower. خب بعد از اون یا سپس then I take a shower. اول بیدار میشم، سپس یعنی بعد از اون من یه دوش میگیرم. I read the newspaper. جمله تمام نشده. من روزنامه رو میخونم. I have time. When I have time. وقتی که وقت داشته باشم I read the newspaper. I read the newspaper when I have time. وقتی که وقت داشته باشم روزنامه میخونم. Number 3, I have lunch at. بهترین گزینه ما about هست. At about 12:30 تقریبا ساعت 12:30 من نهار میخورم. حرف اضافه زمان رو ما باید at هست باید براش بیاریم. At about. At 12:30. At 7. اما وقتی خواستیم حول و حوش زمانی رو بگیم باید بگیم at about. At about 12:30. به این صورت هم میتونیم 12:30 رو بگیم، ولی میتونیم یه شکل دیگه هم هست که در کتاب اشاره نکرده، یعنی تو این سطح هنوز اشاره نکرده. میگیم که اگر گوشتون اگر شنیدید براتون ناآشنا نباشه، میتونیم به 12:30 بگیم half past 12. half نوشتنش سپلش H-A-L-F. again H-A-L-F. half یعنی نیم. past یعنی گذشته. half past 12 یعنی نیم ساعت از 12 گذشته. پس میتونیم بگیم half past 12, half past 1, half past 2 یعنی ساعت 2:30، ساعت 1:30. به این صورت half همونی هست که در فوتبال میشنوید half timeی که میگن همون نیمه اول هست. first half time یا second half time نیمه اول یا نیمه دوم هست. پس 12:30 رو هم با هم کار کردیم، میگیم half past 12. اینطوری هم گفته میشه. پاسخش هم که about بوده. Number 4, work I go home and have dinner. بعد از کار من میرم خونه و شام میخورم. After work. After work. بعد از چیزی. بعد از کار. بعد از صبحانه. بعد از کار. After work. I go home and have dinner. بعد از کار من میرم خونه. I go home. یادتون باشه نمیگیم I go to home. در قسمت وکب گفتیم این رو. I go home از استثناءات هست، ولی میگیم I go to school. I go to university. I go home. تو نمیاریم. And have dinner. دیگه نیاز نیست بگیم دوباره and I have dinner. آیا که اول آوردیم کافی هست. اما number 5, I watch TV or read before I go to bed. قبل از اینکه به رخت خواب برم تلویزیون تماشا میکنم یا میخونم، یعنی کتاب میخونم. I watch TV or read before I go to bed. قبل از اینکه به رخت خواب برم. Part 6, speaking and writing. مثل همیشه قسمت 6 رسیدیم به speaking و writing. page 125 vocabulary bank a typical day داریم. صفحه 125 vocabulary bank هست. ویدیو کلیپش آماده هست، مراجعه بکنید. بعد از اینکه اون ویدیو کلیپ رو مشاهده کردید حتما برگردید به قسمت B. Write about your typical morning. خب فایل ویدئویی رو دیدید. الان کاری که باید بکنید این هستش که یک روز معمولی خودتون رو بیایید در موردش بنویسید. Use verbs from the vocabulary bank. از افعالی که در vocabulary bank
آورده شده استفاده بکنید، مثل get up, have breakfast, etc. پشت هم بیایید این افعال رو برای خودتون یه typical day، یه روز معمولتون رو بنویسید. I get up at and then I eat breakfast و یا I have breakfast و همینطور پشت هم. Use adverbs of frequency always, usually, etc. از قیود تکراری مثل همیشه، معمولاً و غیره استفاده بکنید. کجا میارید اینها رو؟ بعد از ضمیرتون I always, for example, get up at 7. I usually have breakfast at home. معمولاً صبحانه در خونه میخورم. و از time words هم استفاده بکنید، کلماتی که مربوط به زمان میشن، مثل then, after breakfast و etc. و غیره. Then I take a shower. After breakfast, for example, I take a bus and go to work. بعد از صبحانه یه اتوبوس میگیرم، اتوبوس سوار میشم و میرم سر کار. به این صورت از تمامی کلماتی که تا به حال یاد گرفتید، تمامی ساختارهایی که در حال ساده یاد گرفتید و قیدهای زمان، قیدهای تکرار استفاده بکنید و جمله هاتون رو هر چقدر که میتونید بسط بدید و بیشتر کنید. See, tell a partner about your typical afternoon and evening. خب حالا که نوشتید، اول حتما باید این رو بنویسید، اصلاحات رو انجام بدید، اشتباهات رو درست بکنید، چک بکنید با گرامر و یک متن خیلی خوب که دارید، حالا میتونید در مورد اون صحبت بکنید. سپیکینگتون رو الان باید تقویت بکنید. حتما از این قیود درست استفاده بکنید. بعد بیایید تعریف کنید. بگید مثلا I usually have lunch at 12:30. I have pizza or a sandwich and soda. به این صورت از تمام کلماتی که در گذشته یاد گرفتید، در درس‌های گذشته یاد گرفتید، مروری داشته باشید و صحبت بکنید. 3.8 Song
Unit 6, 6A, Simple Present, he, she, it. درس ششم حال ساده، ضمایر he, she و it رو با هم کار میکنیم. 2.66 Listen and repeat the examples, then read the rules. تا الان ما حال ساده رو کار کردیم با ضمایر I, you, we, they و در این درس میخوایم حال ساده رو که برای بیان وقایع روزمره، حقایق و کارها به صورت کلی هست برای ضمایر he و she و it کار بکنیم. مثال هایی در پایین آورده شده با هم کار میکنیم. positive هست، negative هست، question و positive answer و negative answer و WH question. از خط اول I work، من کار میکنم که قبلا با هم کار کردیم. I don't work، من کار نمی کنم. و سوالی do I work، do I work، do رو در ابتدا میاریم میگیم do I work، من کار میکنم. Yes I do، بله کار میکنم. No I don't، خیر اینطور نیست یا خیر من کار نمی کنم. و WH رو هم که گفتیم WH رو قبل از do میاریم و میپرسیم What do I do، من چه کاری انجام میدم. و برای ضمیر you گفتیم you work، شما کار میکنی. You don't work، شما کار نمی کنید. Do you work، جمله مثبتمون رو do رو در ابتداش آوردیم و سوالی کردیم. Do you work؟ Yes you do، بله شما این کار رو انجام میدید. No you don't، خیر اینطور نیست. What do you do؟ What رو گفتیم قبل از do قرار میدیم، دوی اولمون دوی کمکی هست و چه کاری رو انجام میدید. خب حالا میریم سراغ ضمایر he, she, it که درس امروزمون هست. He works، I work، you work، he works. برای سوم شخص مفرد یا third singular باید بعد از فعل اصلیمون حرف s رو اضافه بکنیم. اسم نشون دهنده سوم شخص بودن هست. اس اینجا جمع چیزی نیست، دقت داشته باشید ما اینجا جمع نبستیم. فعل جمع بسته نمیشه، فعل به حالت سوم شخص میره. میگیم he works، she works، it works، او کار میکند اون آقا، she works اون خانم و it works این دستگاه یا این حیوان کار میکند. خب پس متوجه شدیم که باید در انتهای فعلمون s بیاریم. و اما اگر میخوایم منفی بکنیم از فعل کمکی استفاده میکنیم. برای ضمایر he, she, it ما از فعل کمکی do استفاده نمی کنیم. برای سوم شخص ما از don't نمیتونیم استفاده بکنیم. don't برای ضمایر غیر از سوم شخص هست. اما برای سوم شخص از چه فعل کمکی استفاده میکنیم؟ does. این فعل کمکی does برای سوم شخص هست. خیلی ساده است. به جای do که برای ضمایر I, you, we و they استفاده میکردیم، برای سوم شخص از does استفاده میکنیم. به عنوان مثال وقتی میخوایم بگیم اون کار نمیکنه، برای جمله he works ما باید بگیم he doesn't work. doesn't work. doesn't حالت منفی فعل کمکی ما هست. does not هست. does not work. میتونید اینجوری هم برای خودتون کلید گذاری بکنید و بگیم وقتی که does آوردیم فعلمون دیگه s نداره. چطور؟ میگیم که این s رو does میگیره. s رو does میگیره. این کدگذاری هست. قانونی هست که به شما برای این میگم که کمک بشه بهتون، وگرنه حضور این does دیگه s برای work لازم نیست. برای هر فعلی که وجود داره وقتی که does اومده s به همراه فعل نمیاد. اما شما میتونید کدگذاری بکنید و بگید که does آوردم فعلا دیگه نباید s داشته باشه. چه سوالی چه منفی. خب he doesn't work یا he does not work، تلفظم doesn't یا does not work، او کار نمی کند. does he work، جمله ما he works بوده. he works does رو قبلش میاریم و s work رو هم برمیداریم. does he work، آیا او کار میکنه؟ do you work، does he work، do I work، does he work. به این صورت کار بکنید. سعی کنید که یک فعل رو در انگلیسی تقریبا
به عنوان نمونه داشته باشید در حالتهای مختلف، مثلا برای حال استمراری، حال کامل و حالتهای دیگه. مثلا فعل work خوب هست. انواع ضمیرهاش رو باهاش کار بکنید. I, you, they, he, she همشون رو توی جدول بزرگ بیارید و سوالی مثبت همین شکل رو توی دفترتون بیایید بنویسید. و پاسخ کوتاه به چه صورتی هست؟ Does he work? Yes he does. نمیگیم yes he works. میگیم yes he does. چرا؟ چون در سوال پرسیدیم does he work. با does سوال آوردیم. معمولا در پاسخهایی که در انگلیسی داریم پاسخ ما در خود سوال وجود داره. ببینید فقط با yes. Yes he does. He does. No he doesn't. Does he work? No he doesn't. به این صورت. نمیگیم no he works not و یا حالت دیگه ای. What does he do? Does he do? Does he do? آیا انجام میده؟ What does he do? چه کاری انجام میده؟ برای you گفتیم what do you do? What do I do? اما برای سوم شخص دوی کمکی رو does میاریم و he do. همین حالت برای she هم هست. هیچ فرقی برای she و it نداره. He works, she works. He doesn't work, she doesn't work. Does he work? اون کار میکنه. Does she work? آیا اون کار میکنه؟ Yes he does, yes she does. بله اینطور هست. No he doesn't, no she doesn't. و what does she do? چه کاری انجام میده؟ What does she do? برای it هم همینطور. it گفتیم برای حیوان یا وسیله است. وسیله میتونه ماشین باشه. میتونید در مورد یک کامپیوتر بپرسید یا دستگاهی میگید it works. این داره کار میکنه. و it doesn't work. کار نمیکنه. خراب شده. Does it work? آیا کار میکنه؟ Yes it does. Yes it does. فقط کافیه به جای این ضمیرها به جای ضمیر he و she it رو بیارید. هیچ فرقی نداره. Yes it does. No it doesn't. What does it do? این چه کاری انجام میده؟ یه دستگاهی رو دوستتون بهتون نشون میده و شما میپرسید این چه کاری انجام میده؟ به درد چی میخوره؟ شما میگید What does it do? چه کاری انجام میده؟ و بقیه ضمایر we work, we don't work. Do we work? Yes we do. No we don't. What do we do? آیا ما کار میکنیم؟ بله همینطور هست. نه اینطور نیست. چه کاری انجام میدیم؟ You work. You don't work. Do you work? Yes you do. No you don't. What do you do? به همین صورت برای بقیه ضمایر they work, they don't work. Do they work? Yes they do. No they don't. What do they do? که در درس‌های گذشته این ضمایر رو کار کردیم و ضمایر مهم ما این سه ضمیری هستن که هایلایت شدن. و اما rules. Simple present he, she, it positive equals verb plus s. زمان حال ساده برای ضمایر he, she, it در جملات مثبت به این صورت هست مساوی با equals فعل به علاوه s در انتها، یعنی work, works. I work, he works. Simple present he, she, it negative جمله منفی doesn't plus verb. doesn't work کار نمیکنه. He doesn't work. I don't work. He doesn't work. Simple present he, she, it question سوالی هست. Question word plus does plus he or she or it plus verb. جمله ما با does میتونه سوالی بشه. Does he work? Does she work? Does it work? و اگر question word WH و یا how داشتیم هم میتونیم قبل از does بذاریم. Does he do? What does he do? How does he work? اون چطوری کار میکنه؟ به این صورت. و اما spelling rules for he, she, it, I, you, we, they, he, she, it و spelling. برای اون 4 ضمیر قبلمون work و live و برای ضمیرهای جدیدمون که سوم شخص هستن works, he works و she lives به عنوان مثال. اسپلینگش هم در انتها s آورده شده، یعنی در قانون ما در انتهاشون s آوردیم. و اما اونهایی که ch دارن sh دارن و از این قبیل s دارن در انتهاشون چه کاری میکنیم؟ es باید بیاریم بذاریم. add es after ch, sh, s and x.
اونهایی که در انتهای فعلشون CH دارن، SH دارن، S دارن و X دارن باید ES اضافه بکنیم و بخونیم این رو watches. He finishes. صدای is که در pronunciation در طول درس کار میکنیم. و فعلی که به صورت study در انتها y داشته باشه چیکار میکنیم؟ گفتیم I study, you study و he, she, it studies. y رو برمیداریم IES به جاش میذاریم. y رو برمیداریم به جاش IES رو میذاریم. consonant plus y به IES تبدیل میشه. The spelling rules for he, she, it forms are the same as for plural nouns. See Grammar Bank 3A, page 96. قانون نوشتن و تلفظ افعالی که با he و she و it میان مثل همون قانون جمع هست. به عنوان مثال وقتی گفتیم که کلمه watch مثل ساعت اگر جمع میبندیم es در انتها میگیره و watches خونده میشه، فعل تماشا کردن هم که watch هست es در انتها میگیره و watches خونده میشه. و have, go و do اینها استثناءاتی هستن. بیایم بخونیم در موردشون. have, go and do are irregular in he, she, it form. فعلهای have به معنای داشتن و خوردن، go به معنای رفتن and do به معنای انجام دادن فعلهایی هستن که برای ضمایر he, she, it بی‌قاعده هستن، irregular هستن. یعنی شما نمیتونید با اضافه کردن s در انتها فعل سوم شخص بسازی و بگی she has. فقط با اضافه کردن یه s بیای فعل سوم شخص مفرد رو بیای بسازی. نمیتونی بگی I have, she has. باید بگی she has. مثال میخونیم I have, he, she, it has. تلفظ شما برده has. I do, he, she, it does. من انجام میدم he, she, it باید فعل does. ببینید تلفظ رو هم ببینید صدای I کوتاه مثل bus, up. It does. این انجام میده. I go, he, she, it goes. در انتها es میگیره. پس این سه تا بی‌قاعده رو یاد بگیرید. یه وقت do s نذارید براش یا go s نذارید براش. have هم همینطور. have برای سوم شخص میشه has, do میشه does, go میشه goes. پس یه دو جمع‌بندی میکنیم. همیشه فعل در حالت سوم شخص به s یا es ختم میشه. منفی براش doesn't هست و نه don't که کوتاه شده does not هست. در سوالی به جای do از does استفاده میکنیم. does هم مثل do معنای خاصی نداره و برای کمک میاد. افعالی که به s, ch, sh, z و x ختم میشن es میگیرن. قانون اسپلینگ کلمه فعلی مثل study هم گفتیم که اگر کلمه‌ای در انتها به y ختم بشه، فعلی در انتها به y ختم بشه ies میگیره. و این قانون هم باید به این صورت باشه که حرف قبل از y باید همخوان باشه، یعنی از خودش صدا نداشته باشه. و اگر از گروه واکه ها قبل از y قرار بگیره مثل فعل play که play هست، دیگه اونجا ما قانون ies نداریم. فقط کافیه که s در انتهاش بذاریم. مثلا میگیم he plays football. he plays دیگه ies نمیاریم. پس برای افعالی که واکه داشته باشن قبل از y در انتها قانون ies رو دیگه نداریم. فقط در این صورت که به این صورت باشه ما ies میاریم. 6b adverbs of frequency. قیود تکرار. قیدهایی که برای تکرار میان. مثل چی؟ مثل always, usually, sometimes و never. چی رو نشون میدن؟ تکرار رو نشون میدن. مثل همیشه، معمولاً، بعضی وقتا و هرگز. Listen and repeat then read the rules. با هم میخونیم I always have breakfast. من همیشه صبحانه میخورم. من همیشه صبحانه میخورم. تا الان میتونستیم بگیم I have breakfast. من صبحانه میخورم. ولی حالا میخوایم بگیم که من همیشه صبحانه میخورم. I always have breakfast. always رو ببینید کجا آوردیم؟ قبل از فعل اصلی آوردیم. I always have breakfast. نمیگیم I have always breakfast. میگیم I always have breakfast.
قیدهای تکرار adverbs of frequency قبل از فعل اصلی قرار میگیرن. من همیشه صبحانه میخورم. و they usually finish work at 5. اونها معمولاً کار رو در ساعت 5 در ساعت 5 تمام میکنن. اگر قید تکرارمون نبود میگفتیم they finish work at 5 or 5 o'clock. اونها کارشون رو در ساعت 5 تمام میکنن. اما اگر میخوایم بگیم که چطور، هر چند وقت یه بار، به چه صورت، میگیم they usually، معمولاً اینطوریه براشون. they usually finish. پس usually قید تکرار قبل از finish که فعل اصلیمون هست قرار گرفته. اما sometimes رو ببینیم. بعضی وقتا sometimes، یادتون باشه sometimes یه سره نوشته میشه. sometimes he sometimes watches TV in the evening. اون بعضی وقتا عصرها تلویزیون تماشا میکنه. watches. ببینید watch ch گرفته، در انتها باید es براش بزنیم و بخونیم watches. اون بعضی وقتها تلویزیون تماشا میکنه. He sometimes watches. و اما number 2 I am never at home on Saturday evening. چند نکته در این جمله وجود داره. I am never at home. من هرگز در خانه نیستم. am اینجا فعل اصلی ما هست، اما چون فعل to be هست، دقت داشته باشید فعلای to be گفتیم am, is, are برای زمان حال هستن و برای گذشته که هنوز نخوندیم was و were هستن. فعل های to be قبل از قید تکرار قرار میگیرن. میگیم I am never late. مثلا من هیچ وقت دیر نمی کنم. I am never at home. من هرگز در خانه نیستم. در ادامه جمله میبینیم که on Saturday evening. برای روزها گفتیم که حرف اضافه on رو میاریم. on Saturday, on Monday, on Tuesday. و اینکه Saturday رو اسش رو با حرف بزرگ می نویسیم. اسامی هفته باید با اس و اسامی هفته باید با حرف اول بزرگ نوشته بشن، capital letter نوشته بشن. پس تفاوت بین جمله هایی که فعل اصلی درشون وجود داره و فعل to be براشون وجود داره این هستش که قید تکرار بین ضمیر و فعل اصلی قرار میگیره، مثل I always have, they usually finish, he sometimes watches. حالا ضمیر ممکنه باشه subject، حالا بین subject و فعل قرار میگیره، مثل I always have. حالا اینجا I ضمیر هست، pronoun هست، میتونه علی باشه. علی always has breakfast. علی همیشه صبحانه میخوره. و یا they usually finish. اینجا usually بین ضمیر یا subjectمون و بین فعلمون قرار گرفته. اما برای فعل to be گفتیم I am never. بیایم برای she رو بریم ببینیم. She never works on the weekend. اون هرگز در آخر هفته کار نمیکنه. She never works. اون هیچ وقت کار نمیکنه. دقت داشته باشین در rules میگیم never وقتی میاریم دیگه نیاز نیست بگیم she never doesn't work. مثلا در فارسی میگیم او هرگز کار نمیکند. کار نمیکندمون فعل رو منفی کردیم، اما در انگلیسی نیاز نیست بگیم she never doesn't work. never خودش معنای جمله رو منفی میکنه. دقت کنید حتما. never معنای جمله رو منفی میکنه، پس دیگه نیاز نیست ما فعل رو منفی کنیم. و اما تعطیلات آخر هفته on the weekend. در بریتیش میگیم at the weekend، اما در امریکن میگیم on the weekend. خب بریم برای rules. Rule number 1 says adverbs of frequency go before simple present verbs. For example, I always have breakfast. I usually get up at 7. Not I have always breakfast. I get up usually at 7. رول اول با ما میگه که قیدهای تکرار قبل از فعل زمان حال ساده به کار میرن. به عنوان مثال I always have breakfast. always قید تکرار ما هست، نشون میده که چند بار و قبل از فعل اصلی قرار گرفته. من همیشه صبحانه میخورم و معمولا در ساعت 7 از رخت خواب بلند میشم. I usually get up. get up فعل اصلیمون هست. I usually get up. اگر she باشه she usually gets up. get up به این حالت صرف میشه. get برای من، gets برای سوم شخص. I usually get up. You usually get up. She, he, it usually gets up. و اینکه ساختار اشتباه رو میبینید.
Number 2, adverbs of frequency. Adverbs of frequency go after be. For example, Jack is always late. قید تکرار بعد از فعل to be قرار میگیرن، بعد از am و is are قرار میگیرن. جک همیشه تأخیر داره. میگفتیم Jack is late. اگر یادتون باشه میگفتیم جک تأخیر داره و I am late. اما اگر میخوایم همیشه بودن و معمولا و بعضی وقتها و هرگزش رو بیاریم به جمله اضافه کنیم، میگیم Jack is و بعد از فعل to be always رو میاریم. همینجا این قوانین رو خوب یاد بگیرید، در تمرین ها اونها رو اعمال بکنید، برای خودتون بگید و وقتی که تمرین رو حل میکنید بگید چرا اینجا اینطور شده و پاسخ خودتون رو هم بدید که بعدا در تست ها در سطوح بالاتر در آیلتس، تافل و غیره اینها دیگه براتون مشکلی ایجاد نکنه. و اما with never use a positive verb. همونطور که در این قسمت شماره 3 عرض کردم خدمتون، برای never ما فعل مثبت میاریم. He never eats meat. اون هرگز گوشت نمیخوره. اگر never رو ازش بگیرم he eats meat. اون گوشت میخوره. اما اگر never رو بهش بدم میشه اون هرگز گوشت نمیخوره. فعل اینجا منفی نشده، فقط با حضور never معنای جمله منفی شده. و نکته‌ای که در این کتاب در این درس اشاره نشده منفی کردن هست. منفی کردن در زمانی که قید تکرار داریم. گفتیم مثال گفتیم I always have breakfast. من همیشه صبحانه میخورم. اگر بخوایم بگیم من همیشه صبحانه نمیخورم چطور باید بگیم؟ اینجا باید برای ضمیر I فعل کمکی بیاریم. فعل کمکی I, we, you, they چی هست؟ do هست. اگر بخوایم منفی بیاریم باید بگیم I don't always have breakfast. یعنی که قید تکرار بین فعل کمکی منفی ما که don't هست و فعل اصلی ما قرار میگیره. تکرار میکنم، قید تکرار ما بین فعل کمکی و فعل اصلی قرار میگیره. I don't always have breakfast. They don't usually finish work. They don't usually finish work at 5. اونا معمولا ساعت 5 کار رو تعطیل نمی کنن. منفی کردیم. اگر به جای ضمیر they بخوایم she رو بذاریم بگیم اون کارشو در ساعت 5 تعطیل میکنه، 4 تعطیل میکنه، میگیم she usually finishes work at 5. همین رو بخوایم منفی میکنیم میگیم she doesn't usually finish work at 5 o'clock. چه اتفاقی افتاد؟ به جای do doesn't باید بیاریم چون ضمیرمون she he it هست و بعدش usually رو میاریم، هیچ تغییری نداریم و finishes بوده که این finish اسش رو باید برداریم چون does آوردیم در اینجا. She doesn't usually finish work at 5 o'clock. این نکته اضافه بود که در این درس اشاره نشده بود. عرض کردم خدمتون جهت اطلاع، شاید در درس‌های بعدی بهشون برسیم. خب یونیت 6 بخش گرامر در اینجا به پایان میرسه. خسته نباشید. به نام خدا. یونیت 6 Jobs and Places of Work Vocabulary Bank رو داریم. مشاغل و مکانهای کاری هست. Number 1 What do they do؟ اونها چه کاری انجام میدن یا شغلشون چیه؟ 2.69 Listen and repeat the words. قبل از اینکه بشنویم با هم کار میکنیم. تصویر اول سمت چپ on the left در سمت چپ a teacher تلفظ رو هم ببینید teacher. و number 2 a doctor. number 3 a nurse. number 4 a salesperson. number 5 a waiter و یا a waitress. خب معلم یا مدرس، پزشک، پرستار، فروشنده یا متصدی فروش و a waiter و waitress رو آورده. اگر آقا باشه خدمتکار مرد یا پیش خدمت مرد و اگر خانوم باشه a waitress پیش خدمت خانوم هست که معمولا اخیراً داره به کلمه سرور تبدیل میشه. سرور کسی که سرو میکنه. خب بریم قسمت پایین نمبر 6 و بقیه رو ببینیم. نمبر 6 an assistant استرسش هم روی سس هست. an assistant
Number 7, a lawyer, a lawyer. Number 8, a policeman, a policeman. و یا a policewoman, a policewoman. Number 9, a factory worker, a factory worker. و number 10, a student, a student. Number 6, به معنای assistant، به معنای دستیار و منشی میتونه باشه. و a lawyer وکیل هست. a policeman و یا a policewoman کسی هست که یک پلیس مرد هست و یا یک پلیس خانم میتونه باشه. a policeman مرد هست و a policewoman یک پلیس خانم هست. برای اینکه اشتباهی به وجود نیاد کلا میتونیم بگیم police officer, a police officer. به این صورت میتونیم بگیم که اشتباهی به وجود نیاد آقای خانومش. و a factory worker، factory گفتیم کارخونه هست، worker کسی که کار میکنه، پس میشه کارگر کارخانه. a factory worker. دو تا کلمه هست، هر دوتاشون قسمت اولشون استرس میگیره. factory worker، factory worker. student که دانش آموز و اگر در سطح دانشگاه باشه دانشجو هست. student. خب با هم به فایل صوتی گوش میکنیم و تکرار میکنید. 2.69 1, A teacher. 2, A doctor. 3, A nurse. 4, A salesperson. 5, A waiter. A waitress. 6, An assistant. 7, A lawyer. 8, A policeman. A policewoman. 9, A factory worker. 10. A student. Part B, cover the words, ask and answer in pairs. What does she do? She's a teacher. What does he do? خب دیگه میدونید چه کاری باید انجام بدید. روی لغات رو میپوشونید و با دوستتون این سوالات رو میپرسید و پاسخ میدید. به عنوان مثال اینجا رو میپوشونید و سوالاتی رو میپرسید. نفر اول میگه What does she do? شغل این خانم چی هست؟ و نفر دوم پاسخ میده She's a teacher. اون یک معلم هست و بعد میپرسه What does he do? و شما باید جواب بدید. اگر کسی رو هم ندارید خودتون این کار رو انجام بدید. ساختار به این صورت هست که برای پرسیدن میگیم What does she do? اگر از من میپرسید میگید What do you do? اما برای سوم شخص یعنی نفر سوم میگیم What does she do? برای سوم شخص از does استفاده میکنیم. خب Part C 2.70 Listen and repeat the sentences. گوش کنید و جمله ها رو تکرار بکنید. با هم اول کار میکنیم و بعد شما تمرین رو انجام بدید. He works for Google. اون برای گوگل کار میکنه. گوگل که سرچ انجین اینترنت هست. He works for Google. اون برای گوگل کار میکنه. For Google. He's in school. اون در مدرسه هست. He's یعنی he is. اون آقا یا اون پسر در مدرسه هست. She's in college. She's in college. او در دانشکده هست. College تلفظ college استرس college. و she's at university. She's at university. اون در دانشگاه هست. She studies economics. She studies economics. اون اقتصاد میخونه یعنی رشته اقتصاد رو میخونه. Economics. He doesn't have a job. He doesn't have a job. اون شغلی نداره. و she's retired. Retired یعنی بازنشسته است. اون بازنشسته است. اون خانم بازنشسته است. اگر کسی بازنشسته شده میگیم she's retired. He's retired. For example, my father is retired. یعنی بازنشسته شده. اما اگر کسی شغلی نداشته باشه میگیم he doesn't have a job. My father doesn't have a job. My mother doesn't have a job. به این صورت. خب گوش کنید و تکرار کنید. 2.70 He works for Google.
He's in school. She's in college. She's at university. She studies economics. He doesn't have a job. She's retired. خب در قسمت دی What do you do؟ سوال هست شما چی کار میکنید؟ میتونید شغلتون رو بگید. اگر student هستید میگید I'm a student. اگر برای شرکتی کار میکنید میگید I work for. به عنوان مثال IBM. I work for Apple. I work for Android. به عنوان مثال for Samsung. For LG. For Nissan. شرکت ها رو وقتی براشون کار میکنید میگید I work for. She works for. He works for. و اگر در دانشکده هستید و در مدرسه هستید میگید I am in school. من در مدرسه هستم. I am in college. My brother is in college. و اگر در دانشگاه هستید حرف اضافه at رو استفاده میکنید. I am at university. At university. پس برای school و college in رو استفاده میکنید و برای دانشگاه at رو استفاده میکنید. در مورد خودتون یا در مورد دوستاتون اینجا میتونید صحبت بکنید. و اما number 2 where do they work؟ where گفتیم کجایی رو میپرسه، مکان رو میپرسه. do they work کجا کار میکنند اونها. where do they work 2.71 listen and repeat the phrases. گوش کنید و عبارت ها رو تکرار کنید. قبل از اون با هم کار میکنیم. in a hospital یعنی در یک بیمارستان. in a store در یک فروشگاه. in a restaurant در یک رستوران. in an office در یک دفتر کار یا در یک مکتب میتونه باشه یا دفتر اداری میتونه باشه. in a school در یک مدرسه. in a factory کارخونه در یک کارخونه. at home در منزل در خانه. و on the street در خیابان که مثل یک پلیس هست. خب با هم گوش میکنیم و تکرار بکنید. 2.71 1. In a hospital. 2. In a store. 3. In a restaurant. 4. In an office. 5. In a school. 6. In a factory. 7. At home. 8. On the street. خب part B cover the phrases, look at the photos, say the phrases. روی عبارت ها رو بپوشونید. قبل از اون تمرین کرده باشید که نیازی نباشه بردارید هر چند بار کاور رو بردارید و با نگاه کردن به تصاویر بتونید بگید. و همینطور که میگید کجا هست بگید به عنوان مثال She works in a hospital. She works in a store. He works in a restaurant. Or they work in an office. اونا توی یه دفتر کار میکنن. به این صورت Ask and answer with a partner. Part C میگه با هم کار bکنید. Where does a doctor work? یه پزشک در کجا کار میکنه. Where does a doctor work? و پاسخ in a hospital. In a hospital. به این صورت میتونید ساده پاسخ بدید in a hospital و یا میتونید بگید a doctor works in a hospital. A doctor works in a hospital. و یا میپرسید where does a waiter work? Where does a waiter work? و میتونید بگید in a restaurant و یا a waiter works in a restaurant. و part D where do you work? شما کجا کار میکنید؟ Where do you work? و پاسختون رو میتونید در این قسمت بدید و بگید I جایی که کار میکنید I work in an office or I work at home. در خونه کار میکنم. خب این بخش به پایان میرسه. نکته هم بگم خدمتتون وقتی که این قسمت ها رو میخوندم حتما دقت کردید یا به فایل صوتی هم گوش کردید. اینهایی که
حروف بی صدا هستن و با صدا هستن اون کار لینکینگ رو انجام میدن. in an office به این صورت. شما هم سعی کنید این قسمت ها رو تکرار داشته باشید. in an office به این صورت و in a store in a به میچسبه in a store به این صورت. کار لینکینگ رو هم انجام بدید که اگر میخواهید لهجه‌تون بیشتر شبیه به نیتیو اسپیکر ها باشه. خب با هم میریم به صفحه بعدی. We go to the next page 125 a typical day. Okay, page 125 a typical day یک روز معمولی. 3.4 listen and repeat the phrases. گوش کنید و عبارت‌ها رو تکرار کنید. با هم کار میکنیم. قسمت اول رو in the morning صبح in the morning در ساعت صبح هست. خب افعال رو یه دور میخونیم، ترجمه میکنیم و مثال رو با ضمایر من و سوم شخص، ضمایر I و سوم شخص he یا she میزنیم. Get up برخاستن. Have breakfast صبحانه خوردن. Take a shower دوش گرفتن. Take a shower دوش گرفتن. Go to school به مدرسه رفتن. Go to work به سر کار رفتن. By bus, by train, by car, etc. با اتوبوس، با قطار، ماشین و غیره. Have a coffee قهوه نوشیدن. Have a coffee یه فنجون قهوه نوشیدن. Have a sandwich Have a sandwich یه ساندویچ خوردن. خب اگر برای ضمایر I و he مثال بزنم براتون بهتر خواهد بود. I get up He gets up. I have breakfast He has breakfast. I take a shower He takes a shower. I go to school He goes to school و یا she goes to school. I go to work He goes to work. I have a coffee He has a coffee. I have a sandwich He has a sandwich. خب پس با ضمایر I و he کار کردیم. In the morning رو کارهای روزمره رو و میریم به in the afternoon. In the afternoon تلفظش رو ببینید afternoon به این صورت بعد از ظهر هست. تصویر اول number 8 هست اینجا. have lunch نهار خوردن. have lunch. finish work کار تمام کردن، کار رو به اتمام رسوندن. go home به خونه رفتن. go shopping به خرید رفتن و go to the gym به باشگاه رفتن. to the gym. برای ضمایر I و he این رو افعال رو با هم مثال میزنیم. I have lunch من نهار میخورم. He has lunch. اگر برای they بخوایم بگیم میگیم they have lunch اونها نهار میخورن. I finish work من کار رو تمام میکنم. He finishes es میگیره. He finishes work. و I go home He goes home من میرم به خونه اون میره به خونه. go باید es بگیره در انتهاش. گفتیم بی قاعده هست irregular هست. I go shopping یعنی خرید کردن. برای خرید وسایل مایحتاج منزل به فروشگاه رفتن. I go shopping و he goes shopping. فقط فعل go هست که es میگیره یا اس رو میگیره و قسمت دیگه مثل هوم و شاپینگ و اینا تغییری نداره. مثل go to the gym هیچ تغییری نداره. فعل اصلی ما go هست. I go shopping she goes shopping یا he goes shopping. و I go to the gym من به باشگاه میرم. He goes to the gym او به باشگاه میره. بریم قسمت پایین. in the evening در هنگام عصر هست و ساعت 6 به بعد رو evening میگیم. و number 13 make dinner شام درست کردن. have dinner شام خوردن. do housework و کارهای منزل رو انجام دادن مثل cooking و cleaning و از این قبیل. غذا درست کردن و تمیز کردن و شستن و ظرف‌ها و غیره. watch TV تلویزیون تماشا کردن. take a bath و حمام گرفتن. یادتون باشه take a shower داریم و take a bath داریم. take a shower اون تصویر شماره 3 قسمت بالا in the morning هست که دوش گرفتن. take a bath داخل bathtub رفتن یعنی داخل وان حمام دراز کشیدن و اونجا شستشو کردن. take a bath به این صورت هم میگیم. این رو حتما باید بیارید.
و go to bed به رخت خواب رفتن هست. go to bed. یه نکته هم اینجا بگم، اینجا دیگه شما میتونید واژه night یا good night رو استفاده بکنید. تا اینجا میتونید good evening بگید اگر کسی رو میبینید، ولی برای رفتن به رخت خواب دیگه اینجا good night رو میگید. پس با تاریکی شب شما good night رو استفاده نمی کنید، فقط زمان رفتن به رخت خواب. حالا بیاین صرفشون بکنیم، با ضمایر I و he مثال بزنیم، یا اگر جایی هست ضمایر دیگه هم میگیم. I make dinner. من شام درست میکنم. make گفتیم برای درست کردن غذا. he makes در انتها اس میذاریم. he makes. she makes dinner. اون شام درست میکنه. I have dinner. she has dinner. have گفتیم بیقاعده هست، باید براش has بیاریم، اس نمیتونیم فقط بیاریم بگیم haves. I do housework. استرس روی house هست. I do housework. من کارهای خونه رو انجام میدم. she does housework. اون کارهای خونه رو انجام میده. I watch TV. he or she watches es میگیره. I take a bath. من حمام میگیرم و he or she takes a bath. she or he takes کافیه یه اس در انتهای take بیاریم و اون حمام میگیره. I go to bed و she مثل همیشه go میشه goes. es میگیره و همیشه she goes to bed یا he goes to bed. اون میره به رخت خواب. و نکته‌ای که make و do رو آورده اینجا، make dinner or coffee but do housework. ببینید فعل make رو معمولا در انتهای کار ما نتیجه‌ای داریم، محصولی داریم. وقتی که شامی درست میکنیم یا قهوه رو داریم درست میکنیم، ترکیب خاصی رو داریم انجام میدیم و در نهایت یک محصولی داریم. اون رو باید فعل make رو بیاریم. اما do housework هست، do your homework هست. به این صورت فعل do رو برای غذا درست کردن نمیاریم. و go with to and the. ببینید go to the gym, go to the movies. اینها رو باید حفظ بکنید. به باشگاه رفتن go to the gym, go to the movies. به باشگاه رفتن و به سینما رفتن رو باید the رو باش بیارید. اما go to work نمیگیم go to the work, go to the school. میگیم go to work, go to school, go to bed و go home. پس چند استثناء داشتیم. باشگاه و سینما باید the رو باشون بیارید و بقیه the لازم ندارن، فقط توی خالی کافی هست. اما خونه go to home نمیگیم. خونه هم استثنایی هست که نمیگیم go to home، میگیم I go home, she goes home. به این صورت پس حرف اضافه to رو برای home نمیارید. بریم قسمت 3.5. listen and point to the picture. گوش کنید و به تصاویر اشاره کنید. point to the picture یعنی با انگشتتون به تصاویر اشاره کنید وقتی که گوش میکنید. خب با هم به فایل صوتی گوش میکنیم و این کار رو حتما انجام بدید. 3.5. They have lunch at 1 o'clock. He finishes work at 4:30. He goes to the gym. They watch TV. She goes shopping. She goes to school at 8. They do housework. They go to bed at 11:30. They make dinner. He has a coffee. و اما part C. in pairs look at the pictures and describe their day. با دوستتون به تصاویر نگاه بکنید و این روزهایی رو که میبینید تفسیر بکنید. مثلا they get up at 6:45. اونها 6:45 از رخت خواب بلند میشن. they have breakfast. اونها صبحانه میخورن. و میتونید سوال هم بپرسید. سوال بپرسید در مورد اینکه چه وقتی
اونها از رخت خواب بلند میشن، چه وقتی صبحانه میخورن. What time do they have breakfast? What time does he take a shower? و با what time زمانها رو هم تمرین کنید. سعی کنید که تصاویر رو به دوستاتون نشان بدید و بگید مثلا in the morning they get up at 6:45 و یا 6:45 و یا in the morning they have breakfast and then و سپس and then take a shower and then they go to school و یا after that و بعد از اون. به این صورت کار بکنید و مثال های متفاوتی رو بزنید. They usually, they always, they sometimes. حتما از تمام این قیدهای تکرار هم استفاده بکنید. اینجا تصاویر میتونن خیلی بهتون کمک بکنن که مکالماتتون رو قوی تر بکنید، سپیکینگتون رو قوی تر بکنید. خب یونت 6 A typical day در اینجا به پایان میرسه. برمیگردیم we go back to page 36. برمیگردیم به صفحه 36 ادامه درس. خسته نباشید. به نام خدا، فرامرزیفر هستم. با تمرین‌های دوره‌ای درس‌های 5 and 6 American English فایل سطح استارتر در خدمتتون هستم. با هم درس 5 و 6 رو یه مرور می‌کنیم و پاسخ‌ها رو چک می‌کنیم. مثل همیشه صفحه اول گرامر و وکاب رو داریم و پرونانسییشن تلفظ و صفحه بعدی understanding ما رو میاد چک می‌کنه. درک عمومی ما رو از متن و listening میاد چک میکنه. با هم گرامر رو شروع میکنیم. Circle A or B. Number 1. You want a soda. داره سوال میپرسه. You want a soda. کدوم گزینه صحیح است؟ Are you want a soda or do you want a soda؟ بله، گزینه B صحیح هست. فعل کمکی do برای پرسیدن در زمان حال استفاده میشه. Do you want a soda؟ آیا سودا میخواهید؟ want به معنای خواستن. سودا هم که نوعی drink هست. Number 2. I meat. من و غذای گوشت هست. I don't eat meat و یا I not eat meat. گفتیم که وقتی میخوایم فعلی رو منفی بکنیم در زمان حال ساده I don't eat meat باید از کمکی استفاده بکنیم. کمکی ما هم do هست و not رو باید بعدش بیاریم. I do not eat. من نمیخورم. You do not eat. و برای سوم شخص هم که در این درس ها کار کردیم he doesn't eat. She doesn't eat و یا does not eat هست. پس گزینه صحیح ما I don't eat meat. من گوشت نمیخورم. I not eat هم کلن اشتباه هست. Number 3. Like you و یا do you like Korean food. کدوم صحیح هست؟ Do you like Korean food؟ ساختار سوالی حال ساده هست. Do you like؟ do که در ابتدا میاد میخواد سوالی رو بپرسه. Do you داره از ما میپرسه و وقتی میگیم do you like داره دوست داشتن رو از ما میپرسه. هرچی که بعد از این بیاد اون موضوع صحبت ما هست. Do you like Korean food؟ Do you like Korean cars؟ Do you like American cars؟ و از این قبیل. آیا غذای کره ای شما دوست دارید؟ Number 4. In Japan we rice for breakfast. در ژاپن ما we have و یا we has. We have. گفتیم برای ضمایر I, you, we و they باید have بیاریم. و برای سوم شخص مفرد he, she, it میگیم has. از افعال بی‌قاعده هستن. نمیتونیم بگیم haves. میگیم has برای سوم شخص. پس in Japan we have rice for breakfast. ما برای صبحانه برنج میخوریم. گزینه A. Number 5. Do you live downtown؟ آیا در مرکز شهر زندگی میکنید؟ با do you پرسیده. اگر پاسخ کوتاه بخوام بدیم میگیم yes I do. نمیگیم yes I live. چون با do پرسیده باید با do جواب بدیم. Yes I do. اگر خواستیم با live جواب بدیم باید کلن جواب بدیم. Yes I live in downtown. به این صورت. Number 6. A میپرسه و B پاسخ میده. For dinner. و B پاسخ میده I usually have salad and meat or fish. من معمولا سالاد و گوشت یا ماهی میخورم. I usually. خب پس سوال چی میتونه باشه؟ برای شام معمولا چی میخورید؟ برای شام چی میخورید؟ You have what for dinner و یا what do you have for dinner؟
ساختار سوالی ما با WH به این صورت هست: حتما WH در ابتدا، بعدش فعل کمکی، بعدش ضمیری که درش داره صحبت میشه و بعدش فعل مناسب اون ضمیر. What do you have؟ و نه you have what. به این صورت نمیگیم you have what، اشتباه هست. پس گزینه B صحیحه. Number 7 do you have lunch؟ و پاسخ in a restaurant. داره با مکان پاسخ میده. in a restaurant. پس سوال ما مکان بوده که B به مکان پاسخ داده. از WH ها کدوم مکان رو میپرسه؟ Where do you have lunch؟ کجا نهار میخورید؟ و پاسخ in a restaurant. و میتونه کاملتر بگه I have lunch in a restaurant. و what که گزینه اشتباه هست. Number 8 she speaks Spanish. خب با do میپرسیم یا does؟ گفتیم که ضمیر ما she هست و فعل کمکی مناسب ضمیر she, he, it does هست. Does she speak Spanish؟ آیا اون اسپانیایی صحبت میکنه؟ Does she speak Spanish؟ و do که برای گزینه های I, you, we و they هست. فراموش نکنید وقتی که does رو آوردیم فعلمون هم حالت اصلیشو داره و s دیگه نمیگیره. Number 9 he French at a university. فرانسوی در یک دانشگاه. He teaches و یا he teaches. کدوم صحیح هست؟ ظاهرا هر دو درست هست. هر دو اس گرفته. اما گفتیم وقتی که برای سوم شخص مفرد در انتهای فعلمون ch, sh, s و x و از این قبیل داشته باشیم باید براشون es بیاریم. گزینه B گزینه صحیح هست و es رو آوردیم و تلفظ هم به این صورت هست He teaches French at a university. اون فرانسوی در یکی از دانشگاه ها درس میده. Teaches. پس گزینه B صحیح است. Number 10 I to bed before 12. I to bed. میرم به رخت خواب قبل از ساعت 12. I don't never go و یا I never go to bed before 12. خب پاسخ ها مشخصه که میخواد از never استفاده کنه و منفی هم بکنه. گفتیم که never رو چطور استفاده میکنیم؟ هرگز رو چطور استفاده میکنیم؟ گفتیم never با فعل مثبت میاد. نیازی به آوردن فعل منفی نیست و اگر آوردید اشتباه کامل هست. I never go to bed before 12. من هرگز قبل از ساعت 12 به رخت خواب نمیرم. درسته گفتیم در فارسی منفی میگیم فعل رو، اما در انگلیسی باید بگیم I never go. پس گزینه B صحیح است. هرگز قبل از ساعت 12 به رخت خواب نمیرم. Number 11 he a sandwich for lunch. خب اون برای نهار یه ساندویچ میخوره. خب he usually has و یا he has usually. گفتیم که قیود تکرار مثل always, usually, sometimes و never رو که هرگز هست رو بین سابجکتمون که میتونه ضمیر باشه مثل he و یا اینکه اسم باشه مثل جک بین اون و فعل اصلی میاریم. فعل اصلی ما خوردن هست که has هست برای سوم شخص. He usually has a sandwich for lunch. اون معمولا یه ساندویچ برای نهار میخوره. پس he usually has a sandwich. گزینه A صحیح هست. Number 12 my brother children. میخوایم بگیم که برادر من doesn't have or don't have. مشخصه که میخواد have رو منفی بکنه. کدوم گزینه برای برادر من صحیح هست؟ My brother don't have و یا doesn't have. My brother کدوم یکی از ضمیرها میتونه باشه؟ I, you, we, he, she, it کدومشون؟ مشخصه برادر من he هست. سوم شخص هست و سوم شخص مفرد باید براش doesn't بیاریم وقتی میخوایم منفی بکنیم. میگیم my brother doesn't have children. برادر من بچه نداره. doesn't have. nمیگیم don't have. اگر شما بودید you, we, they و غیره بود میتونستیم I don't have children. You don't have children. But my brother, my sister و غیره که سوم شخص هستن باید براشون does و منفیش doesn't بیاریم. گزینه A صحیح بود. Number 13 He usually gets up at 8. اون معمولا ساعت 8 از رخت خوابش بلند میشه. He takes a shower. خب باید کدومی که از گزینه‌ها رو بذاریم؟ After he takes a shower or then.
چون جمله بالامون تمام شد گزینه B صحیح هست. Then he takes a shower. بعد از اون یا سپس اون یک دوش میگیره. after رو گفتیم که باید یا داخل جمله باشه یا اینکه باید زمانی رو بگیم. after breakfast, after going to work, after finishing the work و به این صورت. پس گزینه B then he takes a shower. سپس اون یه دوش میگیره. Number 14. A و B دارن صحبت میکنن. A میپرسه Do you listen to music؟ و B میگه In the morning. پس پاسخ زمانی به ما داد. گفتش در صبح. بالا پرسید به موسیقی گوش میکنید؟ و B پاسخ داد در صبح. صبح یعنی چی؟ یعنی زمان رو از ما پرسیده. پس گزینه های when و where. when زمان رو میپرسه و where مکان رو میپرسه. بعد گزینه when رو بیاریم. WH هم که هر دو هستن. When do you listen to music؟ کی به موسیقی گوش میکنی؟ When do you listen؟ اگر where رو میپرسیدیم Where do you listen to music؟ B باید مکان رو پاسخ میداد و میگفت In my bedroom، In the kitchen. به این صورت. Number 15. A و B صحبت میکنن. A میپرسه What does Molly؟ و B میگه She's a teacher. داره با یه شغل پاسخ میده و میگه اون یک معلمه یا مدرس هست. She's a teacher. پس What does Molly do؟ What does Molly work اشتباه هست. یادتون باشه شغل رو به این صورت نمیپرسیم. نمیگیم What does she work؟ میگیم What does she do؟ What does he do؟ What do you do؟ این do گفتیم فعل اصلی هست. فعل انجام دادن کار و شغل هست. این does هم فعل کمکی هست. خب grammar part در اینجا به پایان میرسیم. میریم بالا به vocabulary. A. Write the verb. فعل رو بنویسید. خب دو تا گزینه داریم در اینجا. یکی قسمت فعل هست که ناکامل هست، کامل نشده و قسمت بعدی یه اسمی هست یا کاری هست. خب به عنوان مثال تیوی رو آورده. چه فعلی میتونه براش مناسب باشه؟ watch، تماشا کردن. watch TV، تلویزیون تماشا کردن. Number 1. a shower. دوش گرفتن رو گفتیم با فعل take میگیم. take a shower. take. Number 2. the newspaper. روزنامه رو چه کار میکنیم؟ we read the newspaper. read the newspaper. Number 3. L رو آورده و to the radio. What do we do with the radio؟ چه کاری با یه رادیو انجام میدیم؟ We listen to the radio. ما به رادیو گوش میکنیم. پس پاسخ listen. L-I-S-T-E-N. listen. T رو تلفظ نکنید. نگید listen. Number 4. shopping. خرید. shopping. We go shopping. ما برای خرید میریم. We go shopping. کار خرید رو با فعل go میگیم. و in an apartment. در یک آپارتمان حرف L رو هم آورده. در یک آپارتمان we live in an apartment. I live in an apartment. زندگی میکنیم در یک آپارتمان. و up in the morning با حرف G. get up in the morning. برخاستن در صبح. I get up in the morning. من صبح از خواب بلند میشم. Part B. circle the different word. different گفتیم متفاوت هست. The different word یعنی کلمه متفاوت. The different word. Circle the different word. کلمه متفاوت رو دورش رو خط بکشید. حتما با این عناوین آشنا بشید و بدونید که معناشون چی هست، چه چیزی ازتون میخوان. چون در سوالات کسی دیگه بهتون کمک نخواهد کرد، معناشو به فارسی نخواهد گفت. پس circle the different word یعنی کلمه متفاوت رو دورش رو خط بکشید. یه مثال هم براتون میاره چون تمرین کتاب هست. soda, meat and fish. soda, meat and fish. خب meat و fish میدونید که از food هستن، از لیست food هستن. but soda is a drink. اما soda یک نوشیدنی هست. soda is a drink. پس circle the soda. Number 1. breakfast. lunch, bread. breakfast, lunch, bread. مشخصه. breakfast and lunch are meals. وعده‌های غذایی هستن. but bread is food. bread خودش به تنهایی یک غذا هست. اما breakfast و lunch meal هستن یعنی وعده غذایی هستن. پس bread is the different word.
bread is the different word. Circle the bread. Number 2, office, waiter, hospital. office, waiter, hospital. office که یه place هست، مکان هست. hospital هم یک place هست، مکان هست. But waiter is a job. waiter is a job. waiter, circle the waiter. پیش خدمت میشه و شغل هست. اما office و هاسپیتال مکان هستن. waiter رو درش رو circle میکنید. cheese, juice and tea. cheese, juice and tea. خب مشخصه juice and tea are drinks. آب میوه و چای drinks هستن، نوشیدنی هستن و cheese food هست. دور چیز رو circle میکنید. Number 4, teacher, factory assistant. teacher, factory assistant. مشخصه teacher and assistant are jobs، معلم و منشی شغل هستن و factory is a place. factory is a place. So circle the factory. بنابراین factory رو دورش رو خط بکشید. Number 5, fish, sugar, chocolate. fish, sugar, chocolate. خب مشخصه sugar و chocolate یه نوع غذایی هستن که ما خودمون درستش میکنیم و fish یک animal هست، یک حیوان هست. fish رو circle میکنیم. Number 6, fruit, coffee, vegetables. fruit, coffee, vegetables. fruit و vegetables که دسته مواد میوه‌جات و سبزیجات هستن، یه شکل هستن و کافی که یه درینک هست دورش رو circle میکنید. Part C, write the times. زمانها رو بنویسید. یه نمونه خودش آورده quarter after 10. یک رو بعد از 10 که ما میگیم ساعت 10:15. quarter after 10. و number 1 نشون میده یک رو به 8 هست، میگیم quarter to 8. quarter to 8. number 2 نشون میده 10 دقیقه از 9 گذشته، پس میگیم 10 after 9. it's 10 after 9. به این صورت هم میتونیم بگیم 10 دقیقه بعد از 9. number 3 نشون میده که 25 دقیقه از 5 گذشته، بنابراین میگیم it's 25 after 5. 25 after 5. number 4 نشون میده که ساعت 3:30 هست. اینجا میتونیم بگیم 3:30 دقیقه. 3:30. it's 3:30 و یا 7 رو که در قسمت B 6B گفتیم میتونیم بگیم 3:30. it's 3:30. ساعت 3:30 هست. و number 5 که نشون میده 5 دقیقه به ساعت 7 هست، میگیم it's 5 to 7. to T-O نوشته میشه. it's 5 to 7. 5 دقیقه به ساعت 7 هست. در بخش pronunciation can you remember these words and sounds؟ این کلمات و صداها رو میتونید به خاطر بیارید. صدای or مثل horse، و مثل witch، و مثل و مثل vase، چ مثل chess، ج مثل jazz، گ مثل girl، ز مثل zebra، س مثل snake. خب مثل همیشه page 132 to 134 sound bank هست. check the words and sounds and practice saying the example words. خب این کلمات رو میتونید در صفحه 132 تا 134 پیدا بکنید، صداها رو تمرین بکنید و میریم قسمت C. underline the stressed syllable. stressed syllable گفتیم سیلابل یا بخشی که استرس گرفته. underlineش میکنیم. underline. کلمات رو با هم میخونیم. breakfast. breakfast. number 1 قسمت اول روی break هست. number 2 potatoes. potatoes روی قسمت دوم تی. number 3 assistant. assistant قسمت دوم روی sis. number 4 policeman. policeman قسمت دوم روی lis. و number 5 usually. usually سه قسمت داره. قسمت اول usually روی یوی اول استرس قرار میگیره.
و اما page 39 can you understand this text؟ آیا این متن رو میتونید متوجه بشید؟ Read the text and complete it with food words from the list. متن رو بخونید و اون رو با کلمات غذایی که در لیست اومده، در این فهرست اومده پر کنید. کلمات رو با هم میخونیم. butter کره، fish ماهی، fruit میوه، hamburgers که همبرگر هست، meat گوشت و tea هم که چای هست. Eat the Japanese way. به روش ژاپنی غذا بخورید. eat گفتیم فعل اگر در اول جمله قرار بگیره حالت امر داره دستور میده یا امر میکنه کاری رو انجام بدیم. eat غذا بخورید. The Japanese way به شکل ژاپنی. way روش، راه و مسیر هست، اما اینجا به معنای روش ژاپنی هست. The Japanese way. Doctors say that the traditional diet in Japan and other Asian countries is very healthy. پزشک‌ها میگن doctors say that که اینجا that به معنای آن نیست، معنای که. The traditional diet به معنای رژیم غذایی هست و the traditional diet رو کار کردیم رژیم غذایی سنتی in Japan در ژاپن and other Asian countries و کشورهای دیگر آسیایی. Asian یعنی آسیایی. is very healthy خیلی سالم هست. health به معنای سلامت و تندرستی است. is very healthy یعنی خیلی سالم هست این رژیم غذایی ژاپن و دیگر کشورهای آسیایی. Why is it good for you؟ سوال میپرسه چرا این برای شما خوب هست؟ این دایتی که صحبتشو میکنه، این رژیم غذایی. Why is it good for you؟ In Japan, people eat a lot of fruit and vegetables, rice and fish. در ژاپن مردم مقدار زیادی میوه میخورند، سبزیجات، برنج و ماهی میخورند. مقدار زیادی میوه، fruit, vegetables, rice and fish. They don't eat a lot of red meat. از قسمت بالا باید بیاریم. Meat, butter or cheese. اونها به مقدار زیاد گوشت قرمز، کره یا پنیر نمیخورن. They don't eat. This diet is very good for your heart. این رژیم برای قلب شما خیلی خوب هست. Is very good for your heart برای قلب شما. And people in Japan live longer than in other countries. و مردم در ژاپن طولانی تر از دیگر کشورها زندگی می کنند. Than به معنای از هست. They live longer طولانی تر زندگی می کنند. Other countries کشورهای دیگر. How to eat like the Japanese people. چطور مثل ژاپنی ها غذا بخوریم. How to یعنی چطور کاری رو انجام دادن. How to eat چطور غذا بخوریم. Like the Japanese people and live a long life. چطور مثل ژاپنی ها غذا بخوریم، مثل مردم ژاپن و زندگی طولانی داشته باشیم یا طولانی زندگی کنیم. پاسخ میده eat rice with every meal. با هر وعده غذایی برنج بخورید. Eat rice. People in Japan eat rice plain with no butter or oil. مردم در ژاپن برنج رو به صورت ساده میخورن. Eat rice plain with no butter بدون کره یا روغن. With no butter or oil خودش یه ساختار هست، میتونید بگید استفاده کنید. With no sugar مثلا بدون شکر. و نکته بعدی که میگه این هست Eat a lot of vegetables every day. هر روزه مقدار زیادی سبزیجات بخورید. Eat a lot of vegetables every day. Drink green tea. Drink بنوشید. گفتیم در بالا فعل که در ابتدا بیاد داره امر میکنه. Drink بنوشید. Green tea چای سبز بنوشید. و don't drink soda و سودا ننوشید. فعل دوم داره نهی میکنه. بالا گفت انجام بدید، پایین میگه انجام ندید.
بنوشید، ننوشید. Don't drink soda. soda ننوشید. و روش دیگه eat a lot of fish. ماهی زیاد بخورید. A lot of fish. ماهی زیاد بخورید. Don't eat a lot of red meat. For example, hamburgers. مقدار زیادی گوشت قرمز نخورید یا گوشت قرمز به مقدار زیاد نخورید. به عنوان مثال از red meat hamburgers رو میاد مثال میزنه. hamburgers. و نکته بعدی این هستش که eat on small plates. plate به بشقاب غذا میگیم. eat on small plates در بشقاب‌های کوچیک غذا بخورید. make your meal look beautiful. کاری کنید که غذاتون زیبا به نظر برسه. یعنی به شکل ظاهریش نگاه بکنید، تزیینش بکنید. مقدار کوچیک تو بشقاب کوچیک و زیبا باشه. Don't hurry your meals. hurry گفتیم عجله کردن. Don't hurry your meals یعنی در وعده‌های غذاییتون عجله نداشته باشید. خب Part B. Do you eat the Japanese way? آیا شما به روش ژاپنی غذا میخورید؟ Do you eat the Japanese way? آیا شما به روش ژاپنی غذا میخورید؟ که میتونید پاسخ بدید Yes, I do. No, I don't. و هرچی که پاسختون هست رو کامل کنید. اما کاری که میکنید بعد از خوندن این متن و تکمیل کردن این متن، بیایید این متن رو حتما در دفترتون بنویسید. یعنی یه دور رو نویسی کنید از روش و بعد بیایید تیکه تیکه کنید این متن رو همینطوری که هست، پاراگراف بیایید حفظش بکنید و برای دوستتون یا کسی دیگه که میتونه کمکتون کنه بگید و اشکالاتتون رو برطرف کنید و اگر میتونید این متن رو در مورد خودتون بیایید بنویسید. نوع غذاهای خودتون رو، روش غذایی که خاص خودتون هست رو، اون دایتی که دارید، رژیمی که دارید رو بیایید بنویسید و صحبت بکنید. با هم میریم قسمت بالا، قسمت listening. خب قسمت listening. Can you understand these people? آیا متوجه میشید که این افراد چی میگن؟ 3.9 Listen and choose the right answer. گوش کنید و پاسخ صحیح رو انتخاب بکنید. با هم به فایل 3.9 گوش میکنیم. 3.9 1. Do you live near here? Yes, I do. I live downtown. 2. Do you have a big family? Yes, I do. It's me, my husband, our son, 2 daughters, and a cat. 3. Do you want a soda? No, thanks. I don't drink soda. Okay, I have tea and orange juice too. Oh, I like orange juice. Great. Here you are. 4. Do you always have sausage and eggs for breakfast? No, only on Saturdays. I usually have coffee and toast. 5. What does your wife do? She works in a school. Oh, is she a teacher? No, she's an assistant. 6. What time do you usually get up? During the week, I get up at 7:15. 7. What time do you finish work? Monday to Thursday, I finish at 6 o'clock. But on Friday, I finish early at 5 o'clock. 8. When do you usually go shopping? Sometimes after work, but usually on Saturday. Never on Sunday. خب number 1. Where does the man live? Where does the man live? گزینه صحیح downtown. گزینه A هست. He lives downtown. در downtown زندگی میکنه، مرکز شهر. Number 2. How many children does the woman have? How many یعنی چند تا. How many children چند تا بچه. Does the woman have اون خانم چند تا بچه داره. که گزینه صحیح 3 هست. 1 son and 2 daughters. یه پسر و 2 تا دختر داره. Number 3. What does the woman drink? اون خانم چی می نوشه؟ چی می خوره از نوشیدنی ها؟ گزینه B صحیح هست. Orange juice. Orange juice. آب پرتقال. Number 4. What does the man usually have for breakfast?
اون آقا معمولا برای صبحانه چه چیزی داره؟ چه چیزی میخوره؟ گزینه صحیح coffee and toast هست. B. coffee and toast. قهوه و نون هست. 5. What does the man's wife do? What does the man's wife do? یعنی what does she do? اون چه کاره هست؟ اون خانم، همسر اون آقا چه کاره هست؟ گزینه صحیح هم she's an assistant. She's an assistant. اون یک منشی هست. Number 6. What time does the woman get up? What time does the woman get up? Or what time does she get up? چه زمانی از رخت خواب بلند میشه اون خانم؟ و پاسخ صحیح هم she gets up at 7:15 و یا quarter after 7. ساعت 7:15 از خواب بیدار میشه. During the week گفته بوده، در طول هفته. Number 7. What time does the man finish work on Friday? اون آقا در روزهای جمعه چه زمانی کارش رو تعطیل میکنه؟ On Friday. 5. گزینه A صحیح هست. 5. On Friday he finishes work early. زود تمام میکنه کارش رو at 5 o'clock. در ساعت 5. Number 8. When does the woman usually go shopping? اون خانم معمولاً چه وقتی میره به خرید؟ When. زمان رو میپرسه و پاسخ on Saturday. On Saturday. And never on Sunday. همیشه روزهای شنبه میره خرید و never on Sunday. هرگز روز یک شنبه به خرید نمیره. و the last part قسمت آخر can you say this in English؟ میتونید اینها رو به انگلیسی بگید. Check the boxes. Can you say what you do؟ میتونید بگید شما شغلتون چی هست؟ Yes I can. اوکی. بگید که شغلتون چی هست. What do you do؟ و بگید I'm a teacher. I'm a dentist و هرچی که شغلتون هست. و can you ask what other people do؟ میتونید بپرسید که بقیه مردم شغلشون چی هست. For example, what does he do? What does she do? And what do you do؟ به این صورت. و can you say what you have for breakfast؟ میتونید بگید که برای صبحانه چی میخورید. مسلما میتونید بعد از این تمرین ها و وکب هایی که کار کردیم مطمئن هستم که میتونید بگید و میگید I have for example coffee or tea and bread or toast for breakfast. و can you say what people eat in your country؟ میتونید بگید که مردم در کشور شما چی میخورن؟ بله میتونید بگید مسلما. میگید که people in my country have for example fish or meat or red meat و غیره که انواع غذا هست. و can you ask and say what time it is؟ میتونید بپرسید و بگید که الان ساعت چنده؟ بله. What time is it؟ What time is it؟ میتونید پاسخ بگید It's 7 o'clock. It's 8 o'clock. It's quarter after 7 و غیره. Can you say what you do on a typical day؟ میتونید بگید که در یک روز معمولی شما چه کاری انجام میدید؟ Can you say what you do on a typical day؟ For example, I get up at 7 o'clock in the morning, then I eat breakfast. For example, then I go to work, then I, for example, eat my lunch at 12 o'clock و غیره تا زمان خواب. و can you ask about other people's days؟ میتونید در مورد روز بقیه مردم هم بپرسید. For example, what do you do on a typical day? Or what does he or she do on a typical day? خب و ویدیو شورت موویز هم هست که The Life of a Chef رو Watch and Enjoy the Movie نگاه کنید و لذت ببرید در قسمت ویدیو. به این ترتیب ریویو and check Units 5 and 6 در اینجا به پایان میرسه. امیدوارم که نیمه کتاب رو تا اینجا به خوبی سپری کرده باشید و اطلاعات لازم رو به دست آورده باشید. حتما تمرین ها رو درست انجام بدید. حتما ورک بوکتون رو انجام بدید و مرور داشته باشید. هر چند وقت یه بار برگردید به درس های گذشته، فایل های صوتیش رو گوش بکنید و یا به لغت هایی که در آوردید حتما یه نگاهی داشته باشید. توجه داشته باشید که اگر ما داریم به فارسی صحبت میکنیم اینجا اجبار هست چون به صورت آفلاین هست و ما مجبوریم که خیلی از کلمات رو فارسی بگیم، اما مسلماً کمک بزرگی به شما خواهد بود در درک مطالب
و سعی میشه از این به بعد همینطور که جلوتر میریم تعداد کلمات فارسیمون کمتر بشه. اما کاری که شما میکنید این هست، این نکته مهم رو حتما یادتون باشه، کنار کلماتتون هیچ وقت نیاید فارسی رو دقیق بیایید بنویسید. مثلا اگر اینجا نوشته eat، اینجا کنارش ننویسید بخورید، یا اگر نوشته oil درست جلوش ننویسید روغن. این رو حتما کنار کتابتون در قسمت پایین یا جای دیگه بیایید بنویسید که چشمتون عادت به این کلمه نکنه. به محض اینکه شما میخواید oil رو ببینید معنیش چی میشه و میخونید، چشم شما ناخودآگاه کلمه فارسی روغن رو هم میبینه و همیشه عادت میکنه که یه چیزی آماده کنارش باشه. مغزتون هیچ وقت فعال و اکتیو نخواهد بود که معنا رو خودش درک بکنه. همیشه یک لقمه آماده کنار کلماتتون نذارید، کلمات رو جای دیگه معنا بکنید. اگر میتونید فونتیک رو اون شکلی که در کتاب آموزش داده شده، فونتیک رو به صورت آواشناسی بیایید بنویسید. درینک رو فارسی ننویسید درینک با حروف در ی نک، به این صورت بنویسید بالاش درینک. اینها اشتباه هست. حتما از فونتیک استفاده بکنید. خب موفق و مؤید باشید.